دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. لب کسیدم و گفتم شهناز چی شد؟ دیدیش؟ فردوس با شوق گفت بله خانم جان، معلومه که دیدمش. پشت همون ستونی که قایم شده بودم، وقتی با گریه از سجده بیرون اومد دیدمش. زنا دورش کردن و نذاشتن کسی چیزی بفهمه. ولی صدای گریه و اعتراضش میومد. معلوم بود خانزاده اصلا نگاشم نکرده. لبخندی روی لبم نشست. هرچند میدونستم این دست نزدن موقتیه و ممکنه شب دیگه همچین اتفاقی نیفته. ولی دلم خوش بود به همون یه شب. به قول فردوس تا فردا شب کی مرده کی زنده. فردوس ظرف غذا رو کشید جلوم و گفت بخورید خانم جان. الان دیگه وقت قصه خوردن نیست. باید یه چیزی بخورید تا جون بگیرید. به خدا قسم آقا رو چیز خور کردن. همین فردا میرم دعاها رو نشونه عمم میدم. اون خیلی به این چیزا معتقده. حتما دعا نویسی کسی رو میشناسه تا ببره نشونشون بده و بتونه باطلشون کنه. با اشتها قاشقی از برنج و خورش رو تو دهنم گذاشتم و با فکر کردم به این که کیومرث پیش شهناز نیست، انگار راه نفسم باز شده بود. فردوس که ظرف غذا رو برد راحت دراز کشیدم و در حالی که از شنیدن صدای بارون لذت می‌بردم چشم بستم. نیمه های شب بود یا شایدم دم صبح که با صدای باز و بسته شدن در زیر زمین هوشیار شدم. اما یهو هول افتاد به دلم. ترس اینو داشتم که شهناز یا طلا خاتون بخوام بلایی سرم بیارن. چنگی به لیوان کنار دستم زدم و چشمامو محکم بستم که صدای قدمایی به گوشم رسید و وحشت منو صد چندان کرد. اما وقتی عطر تن کیومرث به مشامم رسید، نفس آسوده‌ای کشیدم و چشم باز کردم. کیومرث بود. نزدیکم شد. چسبیدم به دیوار. بی حرف کنارم دراز کشید و دست دور کمرم حلقه کرد و منو به خودش فشرد. خواستم حرفی بزنم که آروم گفت سس. هیچی نگو مهجبین. بذار یکم اینجا آروم بگیرم. خیلی وقت دلم آروم و قرار نداره. زبون به دهن گرفتم و سر روی سینش گذاشتم. فارغ از تمام اتفاقاتی که در جریان بود، میخواستم اون لحظه رو در آرامش کنار مردی باشم که عاشقانه دوستش داشتم. و تا خود صبح خیلی راحت و همون جای تنگ خوابم برد. همین که بعد از 2 هفته کیومرث کنارم بود برام بس بود. حتی اگه روی زمین خشک میخوابیدم. صبح که چشم باز کردم کیومرث هنوز دستش دور کمرم بود و خواب بود. خیره شدم به صورتش. بی اختیار دستم جلو رفت و صورتش رو نوازش کردم. لرزه‌ای به پلکش افتاد و چشم باز کرد. با دیدنم لبخندی زد و بوسه‌ای به پیشونیم زد. خواستم از جا بلند شم که فشاری به دستم آورد و زمزمه کرد چرا نرفتی بالا؟ تو اتاق خودت. بی ربط گفتم چرا شهناز رو عقد کردی؟ بهم قول داده بودی کیومرث. تاق باز خوابید و نفس عمیقی کشید و بعد از سکوتی نسبتاً کوتاه گفت تو حال خودم نبودم مهجبین. نمیدونم باور میکنی یا نه، اما انگار یکی دیگه جای من حرف میزد. یکی دیگه جای من تصمیم میگرفت. به خودم که اومدم شهناز بله رو گفته بود. تازه اونجا بود که فهمیدم چه غلطی کردم. به اینجای حرفش که رسید برگشت سمتم و با صداقتی که از کلامش پیدا بود ادامه داد بهش دست نزدم. تا دنیاست بهش دست نمیزنم. لب ورچیدم و گفتم حمایت مادرت رو داره. حمایت خان رو. نمیتونی جلوشون در بیای. عین زمانی که نتونستی مانع عقد بشی. پس حرفی نزن که نتونی بهش عمل کنی. خودشو به سمتم کشون. دستشو دور تنم حلقه کرد و آهسته گفت یعنی باورت نمیشه که من فقط تو رو دوست دارم؟ اینو گفت و چشماشو آروم روی هم گذاشت و همونطور که کمرم رو آروم آروم نوازش میکرد گفت بیقرارتم مهجبین. تو تک تک روزایی که نبودی نفسم سنگین بود. انگار وزنه‌ای روی قلبم گذاشته بودن. چشمامو بستم و نفس عمیقی کشیدم. نخواستم دلخوری رو کش بدم. نخواستم بگم تو بودی که نخواستی باشم. وگرنه من تو همین عمارت لعنتی بودم. اما خب اگر میخواستم واقع بین باشم، من میدونستم در حد و اندازه تک پسر خان نیستم. از روز اولم میدونستم طلا خاتون به هر ضرب و زوری که شده برای کیومرث خان زن میگیره. و این تو روستایی که اغلب مردا با داشتن زن اول و پسر و دختر بزرگ بنابر هوسشون زن دوم اختیار میکردن چیز عجیبی نبود. اونا واسه خانزاده‌ای مثل کیومرث. باز اگر دختر مجرد بودم وضعیت فرق داشت. اما من زن مطلقه‌ای بودم که از قضا پیشینه خوبیم نداشتم و قریب به 2 سال نقل زبون مردم بودم.
و در نهایت باید منتظر مرد زن مرده یا پیرمردی همسن آقا میموندم. شوهری عین کیومرث رو من حتی به خواب هم نمیدیدم. اونم کیومرث خانی که تمام دخترای مجرده آرزو داشتن گوشه چشمی ازش ببینن و حالا اون تک به سر خان منو با گذشته تلخ و عجیب و ننگینم بغل گرفته بود و زیر گوشم عاشقونه نجوا میکرد. کیومرث اون روز منو در آغوش کشید و منم خودمو سپردم بهش. کیومرث در حالی که تو آغوشش بودم و بوسه بارونم کرده بود و موهامو نوازش میکرد با لحن آرومی گفت جز فردوس کسی کلید نداره. بگیر بخواب. اما من خوابم نمیبرد. تو بغلش دراز کشیدم و فکرم رفت به شهناز و همین باعث شد با بدجنسی لبخندی بزنم و بیشتر تو بغل کیومرث فرو برم و به این فکر کردم که اگه شهناز بفهمه شوهرش منو بغل گرفته و خوابیده چه حالی میشه. باید به شهناز نشون میدادم در نهایت زن اول کیومرث منم. هرچند من رعیت و اون اصیل زاده. مهم این بود که کیومرث عاشق من بود و من انتخاب شده خودش بودم. اما اونو به زور و جبر مادرش عقد کرده بود. کیومرث 1 ساعتی تو همون حال خوابید و بعد از خواب بیدار شد. پیراهنش آروم تنش کردم و همونطور که دکمه‌هاشو می‌بستم آهسته گفتم میتونم برگردم بالا؟ دستشو قاب صورتم کرد. سرمو بالا گرفت و بوسه عمیق روی پیشونیم نشوند و گفت با هم میریم. اما اول میریم اتاق من تا فردوس دستی به اتاقت بکشه. با شوق چشمی گفتم و سری لباس پوشیدم. کیومرث دستمو گرفت و منو کشون دنبال خودش و آخ که از خودم بود شهناز تو حیاط باشه و ما رو تو اون حال ببینه. وارد حیاط که شدیم یکی از خدمه با دیدن ما چشماش 4 تا شد و هل زده سلام کرد. کیومرث که شوقاسی به بدنش داد و بدون اینکه دستم رو رها کنه گفت زینب برو بگو فردوس اتاق خانم رو تمیز کنه. خودت هم واسمون صبونه آماده کن و بیار. زینب چشمی گفت و سری به سمت مطبخ پا تند کرد. چسبیدم به کیومرث و با خنده گفتم خوراکی یه هفته غیبت زنای مطبخ و واسهشون فراهم کردی. همه خیال میکنم من تو رو چیز خور کردم. خیره شد به چشمام و با محبتی عمیق گفت این چشما محاله کسی یه بار این چشما رو ببینه و تا ابد نقشش تو ذهنش نمونه. همین چشما منو اسیر کرده. در حالی که کیلو قند تو دلم آب میشد خودمو بهش چسبوندم و با خودم گفتم چه اهمیتی داره که کیومرث زن دوم گرفته. این همه مرد تو همین روستا رفتن زن دوم گرفتن. دنیا که به آخر نرسیده. مهم اینه که این مرد منو دوست داره و من نباید از خودم برنجونمش و برعکس باید تلاش کنم بیشتر از قبل دل باختم بشه و هرگز به سمت شهناز کشیده نشه. نرسیده به پله ها چشمم به شهناز افتاد. پریشون حال با چشمای قرمز و بینی ورم کرده از شدت گریه. ناخودآگاه کمی از کیومرث فاصله گرفتم اما با چنان کینه‌ای نگام کرد که ترس به جونم افتاد و یه چیزی تو دلم لرزید. کیومرث منو کشون سمت خودش و بی حرف سمت پله ها رفتیم. نگاه من اما بی اختیار به شهنازی بود که مشخص بود به این راحتی این حقارت رو نمیبخشه. وارد اتاق کیومرث که شدیم نگران گفتم میترسم کیومرث. مطمئنم مادرت و شهناز بیکار نمیمونن. کیومرث نفس عمیقی کشید و برخلاف اونچه که انتظار داشتم ازش بشنوم گفت منم میترسم مهجبین. مخصوصا که دیشب دایم با دعوا از اینجا رفته. من واقعا نمیدونم چی به سرم اومده بود. انگار فرمون مغزم دست کسی دیگه غیر از خودم بود. یهو یاد دعاها افتادم. واسه همین سری ماجرای دعاها رو واسه کیومرث تعریف کردم. کیومرث سخت می‌کرد و گفت این مزخرفات و خرافات دیگه چیه؟ اصلا چطور ممکنه 4 تا نوشته روی کاغذ اختیار آدمی رو ازش بگیره؟ من همین الانم گاهی فکرای عجیبی به سرم میزنه. به سختی دارم با افکارم مقابله میکنم. کنارش نشستم و گفتم چرا خرافات؟ چرا نشه؟ مگه نمیگی نمیفهمیدی چطور سر سفره عقد نشستی؟ خب لابد تاثیر همین دعاها بوده دیگه. فردوسو خبر کنم بیاد اینا رو ببره نشونه یه دعا نویس بده. کیومرث کلافه توی اتاق میرفت و میومد و در حال فکر کردن بود و هر از گاهی سری تکون میداد و چنگی به موهاش میزد و در آخر انگار که مردد شده باشه گفت خودمونم میریم. حالا که دارم به حرفات گوش میدم و به این چند وقت اخیر فکر میکنم من این مدت به جز دیشب یه خواب راحت نداشتم. مدام کابوس میدیدم. انگار صدایی تو سرم منو مجبور میکرد تا از تو بیزار باشم. نمیدونم. خودمم کلافم. نمیدونم چی درسته چی غلط. و سری تکون داد و زیر لب گفت ببین تو رو خدا حال روز منو. اونقدر بدبخت شدم که باید به حرف خاله خانباجیا گوش بدم. با غصه گفتم
پس همین امروز بریم. سری تکون داد و گفت صبر کن، بعد از صبحانه میریم. کمی بعد تقی به در خورد و شیرین با سینی صبحونه وارد شد. چهرش کاملا حیرت زده بود. حقم داشت. مطمئن بودم انتظار دیدن هر کسی رو کنار کیومرث داشت الا من. با غرور به کیومرث چسبیدم. کیومرث سری لقمه کره و مربا گرفت سمتم و رو به شیرین گفت یه سر به اتاق خانم بزن. چیزی کم و کسر نداشته باشه. از امشب مهجبین برمیگرده اتاق خودش. شیرین چشمی گفت و بیرون رفت. لب کشیدم و رو به کیومرث گفتم اما مادرتون از این ماجرا به این سادگی ها نمیگذرن. کلاف شونه‌ای بالا انداخت. به بعدم فکر میکنیم مهجبین. فعلا باید خودمو از این حال و روز مزخرفی که بهش دچار شدم نجات بدم. کمی بعد کیومرث که از خدمه رو صدا زد و گفت فردوسو بیاره به اتاقمون. فردوس به محض ورود به اتاق با دیدنم هیجان زده نزدیک شد و گفت بزنم به تخت خانم جان، رنگ و روتون باز شده. بعد با چشم و ابرو اشاره کرد که جریان آبستن بودنمو بهش گفتم یا نه. لب گزیدم و ابروی بالا انداختم و زمزمه کردم هنوز وقتش نیست، سر فرصت میگم. کیومرث کتشو پوشید و گفت به خانومت گفته بودی دعا نویس میشناسی، همین امروز باید ما رو ببری پیشش. فردوس چشمی گفت و جلوتر از ما به سمت ماشین رفت. تازه سوار ماشین شده بودیم که طلا خاتون به سرعت جلو اومد. ضربه‌ای به شیشه سمت کیومرث زد و با اخمای در هم گفت کجا؟ شهناز بیچاره از دیشب اشکش بند نیومده. اون وقت تو برداشتی این زنیکه رو میبری بیرون. کیومرث یادت نرفته چی بهت گفتم؟ کیومرث اما با جدیت گفت یادم نرفته ننه. برو کنار، باید برم جایی کار واجب دارم. بعدش میام باهات حرف میزنم. و ماشین رو روشن کرد و بی توجه به اعتراض مادرش فرمون رو چرخوند و از کنار طلا خاتون رد شد و خیلی زود از عمارت بیرون زد. نگران گفتم بعدش چی میشه کیومرث؟ سکوت کرد و جوابم رو نداد. مشخص بود خودش هم جوابی برای این سوال نداره. با راهنمایی فردوس رفتیم در خونه عمش. یه خونه کلنگی و خشتی که دیواراش در مرز فرو ریختن بود. فردوس رفت و جلی برگشت و گفت آقا اسم روستا و آدرس رو عمم داد. میگه زیاد از اینجا دور نیست. کیومرث از فردوس خواست آدرس رو بهش بده و وقتی آدرس دادن فردوس تموم شد گفت میدونم کجاست. 1 ساعتی راهه. تا رسیدم به مقصد کل فکرم درگیر طلا خاتون و شهناز بود. بیشک قرار بود روزای سخت و پردسیسه‌ای رو پشت سر بذارم و نمیدونستم دیگه تاب و تحملی واسم مونده یا نه. با راهنمایی اهالی روستا ماشین کیومرث جلوی یه در چوبی از حرکت ایستاد. یه خونه قدیمی درست کنار گرمابه ده. فردوس همونجا موند و من و کیومرث همراه دعاها وارد خونه شدیم. مرد جوانی در خونه رو باز کرد. کیومرث که خودش رو پسر خان معرفی کرد، مرد جوان با احترام تعارفمون کرد داخل. کمی موندیم تا بالاخره سر زن خلوت شد و ما رو راه دادن داخل. وارد یه اتاق بزرگ و تاریک شدیم. انتهای اتاق زنی روی چند بالش نشسته بود. از در و دیوار اتاق چیزای عجیب و غریبی آویزون بود. مهره‌های درشت، پوست خشک شده ی حیونا و چند ریسه از سبزی‌های خشک شده ی عجیب و غریب. با تعارف زن رو به روش نشستیم. کیومرث دعاها رو روی میز کوچیک زن گذاشت و گفت این دعاها تو اتاق من پیدا شده. میخوام ببینم چیه. دعای خیرن یا شر؟ اگه شرن میشه باطلشون کرد. زن کاغذها رو برداشت و بازش کرد و با دقت مشغول نگاه کردن بهشون شد و کمی بعد گفت دعای زبون بنده، دعای دل سردی، دعای دلگرمی. خواستن دلت رو از زنی به اسم مهجبین سرد کنن و دلگرمت کنن به زنی به اسم شهناز. کیومرث حیرت زده در حالی که دهنش باز مونده بود کمی بعد گفت عجب، یعنی با 4 کلمه روی کاغذ میشه همچین کاری کرد؟ زن اخ میکرد. دعا و طلسم از قدیم بوده مرد جوان. تو قرآن اومده. نمیدونی چه زندگیایی که با همین دعاها از هم پاشیده، چه خانواده‌ای که با این دعاها نابود شدن. دست کم نگیر اینا رو. کیومرث کلافه چنگی به موهاش زد. چی بگم؟ مدتی حال خوشی ندارم. انگار یه چیزی رو قلبم سنگینی میکنه. آروم و قرار ندارم. خواب راحت ندارم. بدون اینکه بفهمم دارم چی کار میکنم دختری که مادرم واسم نشون کرده بود و عقد کردم. در حالی که خودم زن داشتم و زنمو دوست داشتم. زن با قاطعیت گفت همش به خاطر همین دعاهاست. طلسم شدی جوان. همین که تونستی اینا رو پیدا کنی و برای باطل کردنش بیای یعنی خدا بهت نظر کرده. من اینا رو باطل میکنم. اما تو هم باید نماز و دعا رو فراموش نکنی جوان. نماز بخون و از شر شیطان به خدا پناه ببر. از دست غریبه هیچ خوراکی نگیر.
پای هیچ کسی رو به حریم خونت باز نکن. کسی که این دعاها رو واسط گرفته قصد نابودی زندگی تو داشته. منی که تا اون لحظه سکوت کرده بودم نگران گفتم اگه باطل بشه دیگه کسی نمیتونه واسمون دعا بگیره. زن نگاهی به سر تا پا انداخت و گفت چرا نتونه؟ واسه همین میگم هر کسی رو به حریم خونتون راه ندید. گاهی یه آشنا از 100 تا دشمن بدتره. آهی کشیدم و با غصه نگاهی به کیومرث انداختم. زن مقدار زیادی پول ازمون گرفت و قول داد دعاها رو باطل کنه و به آب روون بسپره. از اونجا که بیرون زدیم کیومرث به شدت تو خودش بود و کلامی حرف نمیزد. فقط مدام نفس عمیق میکشید و نگاهش رو از من میدزدید. مطمئن بودم بابت این کار مادر شرمساره. نزدیک دهکه شدیم کیومرث ماشین رو نگه داشت و از ماشین پیاده شد. منم سریع از ماشین پیاده شدم و نزدیک کیومرث شدم. دستش رو سفت گرفتم و گفتم چیزی شده کیومرث؟ نین نگاهی به هم انداخت. کلافم محجبین. حال و روزمو ببین. چیزایی رو که همیشه مسخره می‌کردم حالا عین چی افتادم دنبالشون. آخه منو چه به این خاله خانواجی بازی‌ها، منو چه به پیش دعا نویس رفتن. کلافم. نمیدونم راه درست و غلط چیه. نمیدونم با دشمنی مادرم و مخالفت آقام چی کار باید بکنم. این وسط شهنازم شده قوس بالا قوس. شهناز یه دختر صاف و ساده روستایی نیست که بتونم طلاقش بدم یا تا ابد تو خونم نگهش دارم و بهش دست نزنم. دلخور رو گرفتم ازش و گفتم داری مقدمه چینی میکنی واسه پا گذاشتم به هجلش. آهی کشید و گفت من تو رو دوست دارم محجبین. من از نوجوانی از همون روزایی که آقام نعیمه رو عقد کرد و به امارت آورد شاهد گریه های مادرم بودم. مادری که کم نذاشته بود واسه آقام اما باید حضور هوو رو تو خونش تحمل میکرد. من از همون روزا با خودم عهد بستم که تحت هیچ شرایطی زن دوم نگیرم، چون رنج مادرم رو دیده بودم. ناحقیایی که در حقمون میشد رو به چشم دیده بودم. تو اون موقع ها نبودی و ندیدی. نعیم اون سالای اول حسابی میتازون واسه خودش. جوان‌تر از مادرم بود. زبون باز بود و بلد بود چطور خانو به سمت خودش بکشونه. و من میدیدم که مادرم چطور عذاب میکشه. من اگر حرفی میزنم واسه اینه که میخوام با هم فکر کنیم و قدم تو راه درست بذاریم. شهناز یه دختر عادی نیست که من بتونم بهش زور بگم. حمایت مادرمو داره. پشتیبانی پدرش رو داره. 2 قدم فاصله بینمونو پر کردم و چسبیدم بهش و با غصه گفتم میگی چی کار کنی؟ یعنی میخوای؟ حرفم نیممون چون نمیتونستم به زبون بیارم. حتی فکر کردم به این که انگشت کیومرث به شهناز بخوره منو به مرز جنون میرسون. کیومرث کمی فکر کرد و گفت یه فکری تو سرم هست. البته اگه بتونم انجامش بدم. کنجکاو گفتم چه فکری؟ در ماشینو باز کرد و گفت سوار شو. باید به همه جوانب فکر کنم. اگه عملی شد بهت میگم. نگران سوار ماشین شدم. به عمارت که رسیدیم کیومرث رو کرد به فردوس و گفت خانومت رو حتی یه لحظه هم تنها نمیذاری. از کنارش تکون نمیخوری. هر زمانم کاری داشتی میسپری شیرین بیاد پیشش. واسه غذاشم خودت شخصا میری مطبخ. جلوی چشم خودت غذا رو از تو قابلمه بکشن. هر چیز مشکوکی هم دیدی به عادل میگی. منظورش از عادل جوون چشم و ابرو روشنی بود که کنار دست مراد کار میکرد. با نگرانی گفتم جایی میری کیومرث؟ خیلی کارای عقب افتاده دارم محجبین. این مدت انقدر گیج و سردرگم بودم کنترل همه امور از دستم خارج شده. باید برم کمی کارا رو سر و سامون بدم. شاید رفتم با داییمم صحبت کردم اما شب برمیگردم. اینو گفت و بوسه‌ای به صورتم زد و بعد از کلی سفارش به فردوس منو بهش سپرد و خودش از عمارت بیرون زد. فردوس با شوق دست دور بازوم انداخت و گفت خانم جان به خدا از خوشی دلم میخواد جیغ بکشم. آهی کشیدم و گفتم کدوم خوشی فردوس؟ اگه قبل از عقد اون دعاهایی که پیدا کرده بودی و باطل کرده بودیم یه چیزی، اما الان که شهناز رو عقد کرده تازه از زیر این عقدم نمیتونه در بره. پس واسه چی خوشحالی؟ فردوس بی خیال گفت این چیزا مهم نیست خانم جان. 100 تا زن تو همین ده هستن که هوو دارن. تازه بعضیا دوتا دارن. مهم اینه که کی سوگلی باشه خانم جان. کیومرث خان عاشق شماست. شهناز خانم خودشو با آباتیش هم بزنه نمیتونه به گرد پای شما برسه. حالا بذارید اصلا دلش به یه عقد زوری هم خوش باشه. اصلا خانزاده دوبارم به خلوتش بره. تهش که چی؟ اونی که با عشق کنار خانزاده زندگی میکنه شمایید. اونی که همیشه باید حسرت بخوره هم شهناز خانومه. اینا رو گفت و ریز ریز شروع کرد به خندیدن. تشری بهش زدم و وارد اتاق شدیم. تو دلم اما داشتم خودم رو دلداری میدادم تا حرفای فردوس رو قبول کنم.
به قول فردوس 1000 تا زن تو اون آباد هوو داشتن. دنیا که به آخر نرسیده بود. مهم این بود که کیومرث از دل و جون منو میخواست. دستی روی شکمم گذاشتم و با فکر کردم به این که ممکنه از کیومرث آبستن باشم، شوقی کل وجودم رو گرفت و رو کردم به فردوس و گفتم قرار بود ننتو بیاری منو معاینه کنه. برو تا کیومرث خان نیومده. میخوام امشب خبر خوش رو بهش بدم و نذارم بره پیش شهناز. فردوس نگران گفت اما آخه خانزاده گفتن تنهاتون نذارم. از پنجره نگاهی به حیاط پر رفت و آمد انداختم و با اطمینان گفتم روز روشن که بلایی سر من نمیارن. در رو هم قفل میکنن. به شیرین بسپر حواسش جمع باشه. خودت هم زودی برو و برگرد. فردوس با اکراه چشمی گفت و بیرون رفت. چفت در رو زدم و میز کوچیکی پشت در گذاشتم. هرچند بعید میدونستم طلا خاتون روز روشن بخواد بلایی سرم بیاره. هنوز چند لحظه از رفتن فردوس نگذشته بود که ضربه‌ای به در خورد. نگران نزدیک در شدم و گفتم کیه؟ صدای شیرین به گوشم رسید. باز کن محجبین. منم. نفس راحتی کشیدم و در رو باز کردم. در که باز شد با دیدن طلا خاتون و شهناز درست کنار شیرین هول زده خواستم در رو ببندم که طلا خاتون سری مانع شد. شیرین جلو اومد و با اطمینان گفت هول نکن محجبین. فقط میخوام باهات حرف بزنم. با حرص قدمی به عقب برداشتم. باید میفهمیدم شیرین در نهایت ندیمه مخصوص طلا خاتونه و صد البته به اون وفاداره تا من. طلا خاتون و شهناز وارد اتاقم شدن. شیرینم خواست پشت سرشون بیاد که شهناز با جدیت مانع شد و گفت میتونی بری. ما فقط میخوایم باهاش حرف بزنیم. هول ورم داشت و شیرین با نگرانی گفت خانم جان لطفا منو به درد سر نندازید. خانزاده بفهمن تاوانش رو از من میگیرن. طلا خاتون اما بی‌حوصله گفت برو پی کارت شیرین. یه جوری رفتار میکنی انگار با جانی طرفی. درو ببند شهناز. شهناز چشمی گفت و درو بست. ترسیده قدمی به عقب برداشتم. طلا خاتونم فهمیده بود ترسیدم. هر قدمی که به عقب برمی‌داشتم اون یه قدم جلو میومد. تا جایی که کمرم به دیوار خورد و از حرکت ایستادم. به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم دستتون به من بخوره کیومرث تاوان سنگینی ازتون میگیره. طلا خاتون نیشخندی زد و چونمو سفت گرفت. اونقدر سفت که آخی از درد کشیدم. خوب گوشاتو باز کن زنی که یه قربتی. من نمیدونم چی به خورده بچه یه ساده من دادی که اونو اسیر خودت کردی. مشخصه تو جادو جنبل حرفه‌ای هستی. اول حاجی بعد محمود الانم نوبت کیومرثه. گفتم من جادو نکردم. به خدا نکردم. طلا خاتون من جونمو واسه کیومرث خان میدم. زندگی ما رو خراب نکنید. شهناز بی خیال لبه پنجره نشست و پا روی پا انداخت و همونطور که از پشت پنجره داشت حیاطو میپایید گفت من مشکلی با حضور تو زندگی کیومرث ندارم. میدونی چرا؟ چون تو اونقدر بدبخت و بیچاره‌ای که من از سر ترحم میذارم کنار کیومرث باشی و سایش بالا سرت باشه. اما این وسط منم حق و حقوقی دارم. اگه بفهمم پاتو از گلیم دراستر کردی و چیزی بیشتر از حقت میخوای. به این جای حرفش که رسید از جا بلند شد و به هم نزدیک شد. انگشت اشارش رو روی صورت یخ زدم کشید و با جدیت گفت اون وقت این پوست لطیف و نرم شاید خط خطی بشه محجبین خانم. خوب حواستو جمع کن. من عین تو یه رعیت بدبخت و بیچاره نیستم که تن به هر خفتی بدم. اگه بفهمم داری موش میدونی تو زندگیم حق تو کف دستت میذارم. اونقدر لحن شدی بود که واقعا ترسیدم. اگه این دو زن میخواستن بلای سرم بیارن کی میتونست جلوشون رو بگیره؟ طلا خاتون در ادامه حرفای شهناز با جدیت گفت من نمیخوام زندگی رو به کام بچم تلخ کنم. تو واسه کیومرث یه هوسی که دیر یا زود از سرش میافتی. باشه عیبی نداره. اما از امشب همه چی رو نظم و قاعده پیش میره. دیشب کیومرث پیش تو بوده، امشب باید پیش شهناز باشه. آروم گفتم من مانعش نمیشم. اگر خودش بخواد. شهناز با غیظ گفت معلومه که خودش میخواد. اگه جادو جنبلای تو بذاره کیومرث باید خیلی ساده باشه که یه رعیت بی اصل و نسب که 100 بار دست به دست شده رو به دختر پاک آفتاب مهتاب ندیده‌ای مثل من ترجیح بده. یه حرف سری تکون دادم. طلا خاتون با لحنی پر تهدید گفت پس حواستو خوب جمع کن محجبین. این آخرین هشدار منه. بخوای از قوانین سرپیچی کنی بلایی به روزگارت میارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. اگه کیومرث به اتاقت اومد با زبون خوش اونو میفرستی سراغ شهناز. حالیت شد؟ بله یه ضعیفی گفتم اما خودمم میدونستم محال همچین کاری کنم. طلا خاتون که فهمید من حسابی ترسیدم
اشاره‌ای به شهناز کرد و هر دو بیرون رفتن. با رفتنشون نفس راحتی کشیدم. از ترس کم مونده بود پس بیفتم. همین که رفتن شیرین در رو باز کرد و هر زده اومد داخل. منو که با اون رنگ و روی پریده دید، دوید و لیوانی پر از آب کرد و به سمتم گرفت. با خشم دستش رو پس زدم و گفتم شدی شریک دزد و رفیق قافله؟ از یه طرف ول قربانگوی طلا خانم و از طرف دیگه محرم اسرار من. چطور آدمی هستی تو شیرین؟ شیرین رو ترش کرد. خودت میگی طلا خاتون. مگه میتونم به خانم اول این امارت به زن باقر خان بگم نه؟ میخوای با این سن و سال از کار بیکار شم و آواره خونه این و اون بشم؟ مجبورم میونه رو بگیرم تا هم بلای سر تو نیاد هم خودم بدبخت نشم. حالا چی کارت داشتن؟ با هرس رو گرفتم ازش. هیچی، برو بیرون. من باید خیلی احمق باشم که باز با تو درد و دل کنم. شیرین دلخور بیرون رفت. سری چفت در رو انداختم و با غصه گوشه ای نشستم و با خودم گفتم اینا جرئت ندارم بالای سر من بیارن، وگرنه همین الان میتونستن این کارو بکنن و دریغ نمی‌کردن. مخصوصا که تا اومدن کیومرث چند ساعتی فرصت داشتن. کیومرثی که مطمئن بودم زیر بار جشن عروسی اون شب نرفته، چون نه هیچ حرفی از مراسم عروسی اون شب بود، نه هیچ کدوم از خدمه امارت در حال تدارک دیدن واسه جشن عروسی بودن. خوب که فکر می‌کردم متوجه می‌شدم این که اومدن با هم حرف بزنن و از سر تهدید وارد بشن تا من کیومرث رو به سمت شهناز بفرستم فقط یه دلیل داشت. هر دو از من ترسیده بودن. دروغ چرا؟ غرور ورم داشته بود. همین که اونا به شیوه خودشون ازم خواهش کرده بودن واسم بس بود. نیم ساعت بعد سر و کله فردوس و مادرش پیدا شد. مادرش زن تقریبا 50 ساله‌ای بود، با موهای سرخ حنا گذاشته و قد بلند و لاغرندام. دندوناش یکی در میون افتاده بود و چادری که به سر داشت از چند جا پاره بود. مشخص بود وضع مالیشون خیلی بده. با دیدنش به خودم قول دادم بعد از این بیشتر هوای فردوس رو داشته باشم. میدونستم نوناور خونه است و چشم ننه و خواهر برادراش به دست این دختره. ننه فردوس ازم خواست روی تشک دراز بکشم و خودشم مشغول معاینم شد. فردوس با هیجان گفت ننه خبر خوش رو بده تا یه مژدگونی نصیبت بشه. کمی بعد مادر فردوس با لبخند محوی نگام کرد. سری دست انداختم و جفت گوشواره هامو به سمتش گرفتم و گفتم چی شد؟ آبستنم؟ خندید و سر تکون داد. هیجان زده محکم بغلش کردم و جیغی از شادی کشیدم. فردوس این بچه‌ها بالا پایین میپرید و دستاشو به هم میکوبید و با شوق میگفت مبارک خانم جان، مبارکه، چشم و دلمون روشن. مادر فردوس با دیدن گوشواره ها چشماش برقی زد. با کمی تعارف اونا رو گرفت و گوشه چارقدش گذاشت و گره زد و گفت تازه ماهای اولی دختر جان، باید مراعات کنی. از من میپرسی بذار 2-3 هفته دیگه جای بچه که سفت شد بعد به شوهرت بگو. فردوس هم قرولند کنان گفت گوشواره خانومو پس بده ننه. دست روی دست مادرش گذاشتم و با شوق گفتم این باشه یادگاری از طرف من. خبر خیلی خوبی به هم دادی. الهی همیشه دلت شاد باشه. فردوس با شوق دستمو فشرد و گفت خانزاده بشنون خیلی خوشحال میشن خانم جان. مادرش اما با حالت هشدار گفت حرف من یادتون نره خانم جان، بذارید 2-3 هفته دیگه به شوهرتون بگید. آخه اینطور که میبینم کمرتون ضعیفه، احتمال اینکه بچه بیفته زیاده. لکه بینی نداشتید؟ کمی فکر کردم و سری به نشونه بله تکون دادم، چون دقیقاً اتفاقی که اون شب کنار محمود برام افتاده بود لکه بینی بود. نه ماهانه. مادر فردوس دوباره گفت کمرتون رو با پارچه ببندید خانم جان، زیاد پله بالا پایین نکنید، خم و راستم نشید. 1-2 ماه اول رعایت کنید جای بچه محکم میشه. به امید خدا 7-8 ماه دیگه یک آکورزری بغل خانزاده میذارید. ازش تشکر کردم و از فردوس خواستم مادرش رو سوارگاری کنه و برگردونه خونه. از فکر آبستن بودنم تو پوست خودم نمی گنجیدم. موقع نهار فردوس برام غذا آورد. یه بشقاب پر از پلو و یه پیاله پر از ماهیچه آبپز شده و با محبت خواهرانه کنارم نشست و گفت بخورید خانم جان. این مدت اینقدر هرس و جوش خوردید که پوست رو استخون شدید. اصلا زیر چشماتون گود افتاده. شما دیگه حالا 2 نفرید. باید زیاد غذا بخورید تا یه پسر توپل مپل و کاکلزری تو بغل خانزاده بذارید. اصلا همین طلاقاتون وقتی نوه یه پسریشون رو بغل بگیرن کینه و دشمنی رو فراموش میکنن. بهتون قول میدم این بچه اومده تا زندگیتون رو از این رو به اون رو کنه. هیجان زده خندیدم و مشغول خوردن غذام شدم تا شب فردوس رفت و اومد و خوراکی به خوردم داد. شربت بهار نارنج، پسته و نخود چیکیش میشو، برگه زردالو،
و هر چیزی که تو مطبخ میدید می آورد بالا و به زور به خوردم میداد. شب که شد از پنجره اتاقم دیدم که کیومرث از ماشین پیاده شد. همین که پیاده شد اما شهناز دوون به سمتش رفت. نگران فردوس رو صدا زد. فردوس، شهناز رفته سراغ کیومرث خان. زود باش برو بهش بگو مهجب این کار واجب داره باهات. فردوس کنجکاو گفت میخواید بهش بگید آبستن هستید؟ نگران گفتم اگه مجبور شم واسه نگه داشتنش تو این اتاق بهش میگم. نمیتونم بشینم و ببینم بهش لیه شهناز میره. به خدا اگه بره دق میکنم فردوس. فردوس تند و فرز از اتاق بیرون رفت. شهناز هنوز داشت با کیومرث حرف میزد و کیومرث هم سرش پایین بود و کوتاه جوابش میداد. فردوس که نزدیک شد شهناز با حرص نگاهی به پنجره اتاقم انداخت. ترسیده پرده رو انداختم. کمی بعد صدای قدمایی به گوشم رسید. در اتاق که باز شد و چشمم به کیومرث افتاد انگار دنیا رو بهم دادن. پا تند کردم سمتش و فرو رفتم تو بغلش. حواسم نبود که دروازه و شهناز با کینه داره نگامون میکنه. انگار پشت سر کیومرث اومده بود. تا دیدمش سری خودم رو عقب کشیدم و وارد اتاق شدم. کیومرث که حواسش به شهناز نبود با خنده گفت عجب ندیمه یه وزه‌ای واسط آوردم. اگه نبود نمیدونستم چطور باید از شر شهناز خلاص شم. سری در اتاقو بستم و گفتم شهناز پشت سرت بود. کیومرث بی تفاوت شونه‌ای بالا انداخت. مهم نیست. و دستمو گرفت و منو کشون سمت خودش. محکم بغلم کرد و سرشو بین موهام فرو کرد. لب گزیدم و با شوق گفتم اگه بهت یه خبر خوش بدم مژدگونی چی بهم میدی خانزاده؟ از لفظ خانزاده خندید و گفت شما جون بخوام عجب این خانم. اونقدر هیجان داشتم که تمام بدنم میلرزید. نشستم روی زمین و دستشو گرفتم. خیره شدم تو چشماشو، دستشو روی شکمم گذاشتم و بی مقدمه گفتم داری پدر میشی. برای چند دقیقه خیره نگام کرد. انگار حرفی که زده بودم رو نتونسته بود حذف کنه. چند باری پل زد و با گیجی گفت چی گفتی؟ خندیدم و گفتم داری پدر میشی کیومرث خان. من آبستنم. اینا رو گفتم و فرو رفتم تو بغلش و جیغی از شوق کشیدم. کیومرث بوسه به سر و صورتم میزد و هیجان زده ازم تشکر میکرد که با خنده گفتم خفم کردی کیومرث. با خنده گفت از کجا فهمیدی آبستنی؟ کی فهمیدی؟ پشت چشمی نازو کردم و گفتم ننه فردوس معاینم کرد. گفت یه مدت باید مراقب باشم. تازه گفت به تو نگم تا 2-3 هفته دیگه. اما من دلم نیومد. با شوق کمی از خودش دورم کرد و گفت باید به ننم بگم. وای اگه آقام بفهمه. تو دل همشون جا باز میکنی مهجبین. اگه بفهمن همه این دلخوریا تموم میشه. اصلا تا شکمت بالا نیومده یه مراسم واسط میگیرم تا دوست و دشمن بفهمن مهجبین عزیز دل پسر خان شده و قرار نوه خان رو به دنیا بیاره. اینو گفت و خواست همون لحظه به سمت در بره که سری بازوشو گرفتم و گفتم نرو کیومرث. هنوز زوده واسه خبر دادن. بذار 1-2 ماه بگذره به قول ننه فردوس جای این بچه تو شکمم محکم بشه بعد میگی. عین بچه‌ها بی طاقت گفت 1-2 ماه دیگه. من چطور طاقت بیارم؟ من دلم میخواد همین الان برم داد بزنم و به همه بگم دارم پدر میشم. مهجبین من عاشق بچه‌هام. باید 6-7 بچه برام بیاری. اولیش و آخریشم باید دختر باشه که هم مونس و همدم جوونی داشته باشیم هم عصای دست پیری. خندیدم و گفتم چشم هم بزنی این مدت میگذره. به خودت میای میبینی کلی بچه قد و نیم قد دورتو پر کردن و تو نمیدونی کدومشونو باید بغل بگیری. با این حرفم دوباره کیومرث منو در آغوش کشید و اون لحظه انگار دنیا مال من بود. مردی که عاشقانه دوستش داشتم کنارم بود. بچه‌شو به شکم داشتم و حس می‌کردم دنیا داره روزای قشنگش رو به من نشون میده. و غافل بودم از زنی که درست پشت در فالگوش وایساده بود و تو سرش هزاران فکر بود برای نابود کردن زندگی نوپای ما. زنی که حسادت کل وجودش رو گرفته بود و تا منو از زندگی کیومرث بیرون نمینداخت دلش آروم نمیگرفت. کیومرث از وقتی فهمیده بود داره پدر میشه انگار آدم دیگه‌ای شده بود. چشم ازم نمیگرفت و نمیذاشت از جا تکون بخورم. اون شب تا خود صبح روی هم نذاشت و برام از آرزوهاش میگفت. از بچه‌ای که دوست داشت اسمشو به یاد خواهر یا برادر جوون مرگش بذاره. میگفت اگر دختر شد اسمشو بذاریم نرگس و اگر پسر شد اسمشو بذاریم سهراب. میگفت این اتاق بشه واسه بچه‌مون. تو هم وسایلتو جمع کن و بیا اتاق خودم. اصلا چه معنی میده زن و شوهر باشیم و 2 اتاق سوا داشته باشیم.
تو رویا و خیالاتی که تو سر داشتیم هیچ رد و اثری از شهناز اما نبود. انگار هر دو فراموش کرده بودیم از چه روزای سختی گذشتیم و چه آدمایی چشم دیدن زندگی و خوشیمون رو ندارن. انگار یادم رفته بود رقیب سرسختی این شهناز دارم که برای حفظ غرورشم که شده تلاش میکنه منو زودتر از زندگی کیومرث کنار بزنه. فردای اون روز صبح زود با حال خوشی چشم باز کردم. کیومرث داشت لباس میپوشید و زیر لب ترانه میخوند. چشم باز منو که دیدم و لبخندی به صورتم زد و گفت ببخشید خانوما. تلاش کردم آروم بلند شم تا بیدار نشی، اما انگار موفق نشدم. کش و قوسی به تنم دادم و گفتم دیگه باید بیدار میشدم. کیومرث نگاهی به ساعت انداخت. من یه کار واجب دارم. یکی از اهالی ده سر مالکیت یکی از زمینا ازمون شکایت کرده. باید 9 صبح شهر باشم. دادگاه داریم. از جا بلند شدم. نگران دستور کمرش حلقه کردم و گفتم دادگاه چرا؟ دستاشو قاب صورتم کرد. نگران نباش مهجبین. چیز مهمی نیست. یه زمینه که در اصل مالکیتش برای خان بوده و اونو به نام من زده. اما حالا مدعی پیدا کرده. طرف میگه من سالهاست روی این زمین کار کردم و باید زمینو به من بدن. میدونی که بعد از انقلاب سفید خیلی از اختیار خانها کم شده. میترسم دنبالشو نگیرم زمینو بهش بدن. نمیدونم چرا یهو دلم شور افتاد و گفتم خب بهش بدن. چه ارزشی داره؟ واسه چی میخوای به خاطر یه زمین با مردم سرشاخ بشی؟ اونم تویی که انقدر محبوب مردمی. کیومرث اخ میکرد. چی میگی مهجبی؟ سرشاخ شدن یعنی چی؟ اگه امروز کوتاه بیام فردا هر کی از راه میرسه ادعای مالکیت میکنه. چیز مهمی نیست که انقدر نگرانی. همه مدارک به نفع منه. وکیلم هم مطمئنه دادگاه به نفع من رأی میده. تا شب نشده برگشتم. هر چیزی هم خواستی به فردوس بگو. اگه اون نتونست فراهم کنه بسپر به شیرین. اونم نتونست بسپریم به عادل. اون دیگه حتمی میتونه. چنگی به بازوش زدم و گفتم دیروز شیرین اومد در اتاقم. به بهونه دیدنم مجبورم کرد در اتاقو باز کنم. اما درو که باز کردم دیدم مادر تو شهناز همراهشن. نگران گفت خب چی شد؟ چیز خاصی نبود. یه سری حرف و تهدید. مادرت میگفت شهنازم زن توئه و باید طبق قانون یه شب کنار اون باشی، یه شب کنار من. میخوام بگم یعنی شیرین خیلی هم قابل اعتماد نیست. البته که نمیاد جلوی مادرت در بیاد و طرف منو بگیره. هرچی نباشه سالهاست ندیمه مخصوص مادرته. اینو گفتم که روی اون حساب نکنی. شیرین تهش به مادرت وفا داره، نه به من. کیومرث سری تکون داد و تو فکر فرو رفت و بعد از لحظاتی گفت خیلی خوب، باهاش حرف میزنم، حساب کارو میدم دستش تا دیگه همچین غلطی نکنه. به فردوسم میگم چشم ازت بر نداره. اینا رو گفت و بوسه‌ای به پیشونیم زد و سرمو بالا گرفت و با محبت گفت نگران هیچی نباش. بذار برگردم، یه فکرایی دارم. شاید جمع کنیم از اینجا بریم. آرامش تو و این بچه واسم از هر چیزی مهمتره. تکلیف این زمینا که مشخص بشه میام تکلیف این زندگی رو هم مشخص میکنم. اصلا میرم مرد و مردونه با داییم حرف میزنم. میگم من زن و زندگیمو دوست دارم. نمیخوام یه مرد دو زنه باشم. اصلا بهش میگم با دعا و طلسم منو مجبور کردن شهنازو عقد کنم. الانم دستم بهش نخورده. نه خانی رفته نه خانی اومده. طلاق دخترشو بگیره و با خودش ببره. بعدم دوباره بوسه‌ای به صورتم زد و خیالمو راحت کرد که کسی نمیتونه آزارم بده. دل من اما عین سیر و سرکه میجوشید. ولی خب نه تو کارش نیوردم. تا دم در بدرقش کردم و تا زمانی که سوار ماشین شد از پشت پنجره چشم ازش نگرفتم. هرچی آیه و ذکر و دعا بلد بودم و خوندم و از خدا خواستم کیومرث به سلامت بره و برگرده. اما بدجور تو دلم آشوب بود. حس می‌کردم اتفاقات بدی قراره بیفته. یادم چند دقیقه از رفتن کیومرث نگذشته بود و من هنوز داشتم از پشت پنجره بیرون رو نگاه می‌کردم که ضربه‌ای به در اتاق خورد. صدای شیرین که به گوشم رسید اخ می‌کردم و گفتم برو پی کارت شیرین. برو بگو فردوس بیاد. کجا مونده؟ واسه صبونه آوردم مهجبی. باز کن درو. گفتم باز نمی‌کنم. صبونه رو بده فردوس بیاره. شیرین با حرص گفت فردوس نیست. از صبح هرچی دنبالش گشتم پیداش نکردم. خانزاده هم پیداش نکرد. به من گفت برات صبونه بیارم و برم دنبال فردوس. خودش هم که احتمالاً دیدی. عجله داشت و رفت. باز کن درو. دیدی که دیروز کاریت نداشتن. الانم کسی باهام نیست. با سماجت گفتم دیگه بهت اعتماد ندارم شیرین. شیرین هم کلافه گفت باشه باز نکن. سینی رو میذارم دم در.
صدای قدماش خبر از دور شدنش میداد. گرسنه بودم. یواشکی در رو باز کردم. کسی پشت در نبود. نفس راحتی کشیدم و سینی رو برداشتم و سری در اتاق قفل کردم. اما فکرم مدام پی فردوس بود. سابقه نداشت بره جایی که به من اطلاع نده. واسه همین از جا بلند شدم و سرکی به حیاط کشیدم. پنجره رو باز کردم و یکی از خدمه‌ای که از اونجا رد می‌شد و صدا زدم و ازش خواستم فردوس رو پیدا کنه. نیم ساعت بعد خدمه‌ای که فرستاده بودم دنبال فردوس از تو حیاط با صدای بلند گفت: خانم جان، پیداش نکردم. زینب میگه از نصف شب که از اتاق رفته بیرون دیگه بر نگشته. کسی هم از صبح تا حالا ندیدتش. یهو هول افتاد به دلم. نیمه شب فردوس کجا رفته بود که هنوز بر نگشته بود؟ با خودم گفتم نکنه طلا خاتون بلایی سر دختر بیچاره آورده باشه. واسه همین ترس و کنار گذاشتم و از اتاق بیرون زدم. از خدمه سراغ شیرین رو گرفتم و بالاخره تو مطبخ پیداش کردم. منو که دید با طعنه گفت: چی شد؟ ترس و کنار گذاشتی و بیرون اومدی؟ اخمی کردم و گفتم: فردوس نیست. میگن نیمه شب از اتاق خدمه بیرون زده و بعدش کسی اونو ندیده. ازش خبر نداری؟ چرا باید نیمه شب از اتاق بزنه بیرون؟ شاید طلا خاتون کارش داشته. تو خبر نداری؟ شیرین بی‌حوصله گفت: طلا خاتون زیادم به من اعتماد نداره که از کل کاراش با خبرم کنه. صدقه سر نزدیک شدنم به تو از دستم عصبانیه. کاری هم بخواد بکنه دیگه به من نمیگه. نگران گفتم: شیرین، میای بگردیم دنبالش؟ خیلی نگرانشم. دختر سر به هوایی نبوده که بگم جایی سرش گرم شده. میترسم بلایی سرش آورده باشن. شیرین باشه‌ای گفت و کارشو به باقی خدم سپرد و دنبالم راه افتاد. اول کل حیاط و اتاقای پایین و اتاقای خالی بالا رو گشتیم. بعد رفتیم سمت حیاط پشتی و باغلونه مرغ و خروسا. اما فردوس نبود. هیچ کسی هم از شب گذشته اونو ندیده بود. مراد میگفت کل شب رو با کمک عادل بیدار بوده و کسی از عمارت بیرون نرفته و همین منو نگران‌تر میکرد. شیرین خسته از گشتن بی نتیجه گفت: شاید رفته سری به مادرش بزنه. لابد دور از چشم مراد رفته. زیادم به حرفای این مراد اعتماد نکن. سن و سالی ازش گذشته و ممکنه خوابش برده باشه. اما میترسه بگه و بابتش مجازات بشه. کمی فکر کردم و گفتم: فردوس چرا باید نیمه شب از اتاقش بیرون بزنه و به قول تو اصلا بره به مادرش سر بزنه؟ یه جای کار میلنگه شیرین. بریم طویله رو هم ببینیم. شیرین کلافه گفت: آخه چرا باید رفته باشه تو طویله؟ مگه عقلش کمه؟ من که میگم رفته به ننش سر بزنه. تا قبل تاریکی هوا هر جا باشه پیداش میشه. با اصرار گفتم: باشه، ما که همه جا رو گشتیم. خب طویله رو هم بگردیم. ضرری که نداره. شیرین با اکراه باشه‌ای گفت و دنبالم اومد. طویله اما دورترین نقطه به عمارت اصلی بود. باید عمارت رو دور میزدیم و به سمت قسمت جنوبی میرفتیم. یه در چوبی بزرگ به طویله باز میشد که در دومش به کوچه راه داشت و از اونجا حیوونا رو واسه چرا میبردن. کسی جلوی در طویله نبود. شیرین سرکی به اطراف کشید و گفت: احتمالاً مصطفی حیوونا رو برده چرا. معمولاً قبل روشن شدن هوا حیوونا رو میبره و قبل غروب برمیگرده. منو بگو، عقلمو دادم دست تو. آخه فردوس اینجا چه غلطی میکنه؟ بی توجه به شیرین در طویله رو باز کردم و بوی بدی به مشامم خورد. جلوی بینیم رو گرفتم و با خودم گفتم حتما بوی پهن گوسفنده. وارد طویله که شدم چشم چرخوندم و درست سمت راست طویله با دیدن صحنه روبروم وحشت جیغی کشیدم و جلو دویدم. جسم بیجون فردوس آویزون شده بود. جیغ زدم و دستور پاهاش حلقه کردم و تلاش کردم بکشمش پایین. شیرین مات و مبهوت روبروم ایستاده بود و با چشمایی که انگار میخواست از حدقه بیرون بزنه نگامون میکرد. زبونمو که از شدت ترس و وحشت خوش شده بود به زور چرخوندم و گفتم: وایسادی چی رو نگاه میکنی؟ بیا کمک. خدا لعنتت کنه شیرین. بیا کمکم دیگه. حقق میکردم و تلاش میکردم فردوس رو نجات بدم. شیرین با قدمایی سست به سمتم اومد. نگاهش رو به بالا و خیره به صورت کبود شده ی فردوس بیچاره بود. دخترک به خاطر من جونش رو از دست داده بود و من داشتم دق میکردم. شیرین دست روی بازوم گذاشت و نالید: نکن مهجبین. از دست رفته. ساعت هاست که از دست رفته. جیغ زدم و پا به زمین کوبیدم و در حالی که پاهاش تو دستم بود گفتم: یکی رو صدا بزن. شیرین، بگو طبیب بیاد. فردوس جانم، تو رو خدا یه کاری بکن شیرین. دست به جنب بود. شیرین دست باچه دوید بیرون. صدای فریادش که مراد و عادل رو صدا میزد به گوشم میرسید. نگاهی به اطراف انداختم. 4 پایه کمی دورتر افتاده بود.
دویدم و برش داشتم و ازش بالا رفتم و تلاش کردم بندو باز کنم، اما موفق نشدم. طولی نکشید که اول عادل و بعد مراد با عجله به سمت طویله اومدن. سریع از چارپایه پایین اومدم و با التماس گفتم تو رو خدا نجاتش بدید. عادل سری بالا دوید و بازش کرد و جسم بیجونش رو روی زمین گذاشت و فریاد زد مراد برو طبیب خبر کن، یکی بره خان رو خبر کنه. با گریه جلوی جسم بیجون فردوس نشستم. دست سردش رو تو دستم گرفتم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. دخترک بیچاره سنی نداشت، همدم و مونسم بود. تنها کسی بود که عین چشمام بهش اعتماد داشتم. عین خواهرم بود. سرم رو روی سینه‌اش گذاشتم به امید شنیدن صدای قلبش، اما قلبش نمیزد. چنگی به سینه‌اش زدم و نالیدم فردوس جانم، چه بلایی سرت آوردن؟ دختر بیچاره به خاطر من لعنتی جونش رو از دست داد. شیرین با غصه جلو اومد و زیر بازومو گرفت و آهسته گفت پاشو مهجبین، نکن اینجوری با خودت. هنوز که معلوم نیست. دستمو از تو دستش کشیدم و غریدم چی معلوم نیست شیرین؟ این دختر بیچاره چرا باید این بلا رو سر خودش بیاره؟ چرا باید نصف شب از اتاقش بیرون بزنه؟ فردوسو از بین بردن. کار طلا خاتون و شهنازه. دختر بیچاره رو از بین بردن تا از من زهر چشم بگیرن. عادل با ناامیدی چند باری به سینه فردوس کوبید و گفت فوت شده خانم، خیلی وقته. تنش سرده. گریم شدت گرفت. یاد مادرش افتادم. همه ی چشم امیدش به این دختر بود. عادل با ناراحتی گفت چیکار کنم خانم؟ کجا ببرمش؟ آهی از ته دل کشیدم و گفتم ببرش تو نشیمن اصلی. شیرین با تردید گفت اول به طلا خاتون بگیم. تند گفتم لازم نکرده، خودش این دختر بیچاره رو از بین برده. انتظار داری چی بگه؟ ببرش عادل، بعدم برو خانواده‌اش رو خبر کن. کیومرث خان که بیاد باعث و بانی این بلا مشخص میشه. به خدا قسم ازشون نمیگذرم. باید تاوانش رو پس بدن. اینو گفتم و دوباره گریم شدت گرفت. شیرین کمکم کرد، از جا بلند شدم و عادل به کمک یکی از خدمه جسم بیجون فردوسو به سمت نشیمن بردن. من و شیرینم پشت سرشون راهی شدیم. نرسیده به نشیمن اما چشمم به طلا خاتون و شهناز افتاد. داشتم با عجله به سمت ما می اومدن. شیرین آروم گفت تو نرو مهجبین، فعلا خانزاده نیست، ممکنه هر بلایی سرت بیارن. از ترس جون بچم سکوت کردم و سرمو پایین انداختم. طلا خاتون جلوی عادل ایستاد و گفت چی شده؟ چه بلایی سر این دختر اومده؟ نگاه تندی بهش انداختم. شیرین فشاری به دستم آورد تا ساکت باشم که طلا خاتون با طعنه گفت واسه چی خفه خون گرفتید؟ عادل آهسته گفت فوت شدن خانم جان. یعنی خودشونو از بین بردن. بی پروا گفتم از بینش بردن. فردوس آدمی نبود که خودشو از بین ببره. یکی از قصد نیمه شب از اتاق کشیدتش بیرون و بعد دیگه گریه اما امونمو نداد. طلا خاتون شونه‌ای بالا انداخت و بی تفاوت گفت ای خدا، ببین چی کار کردی که این دختر بیچاره از دستت خودشو از بین برده. عادل بذارش تو ایوون، خانواده‌اش رو هم خبر کن بیان جسم بیجون دخترشونو ببرن. شیرین تو هم برو یه مقدار پول آذوقه به مادرش بده. نمیخوام دستش واسه مراسم دخترش تنگ باشه. تموم بدنم میلرزید. این زن خودش فردوسو از بین برده بود و جسم بیجونش رو لایق بردن به نشیمن حتی نمیدونست. با دستور طلا خاتون جسم بیجون فردوس رو توی ایوون گذاشتن. کنارش نشستم و با گریه دستی به صورتش کشیدم. دلم آتیش گرفته بود. دخترک بیچاره سن و سالی نداشت و صورتش عین قرص ماه بود. صدای شیون و گریه که به گوشم رسید سرمو بالا گرفتم. مادرش و خواهر و برادرای قد و نیم قدش داشتن با گریه به سمتم می اومدن. شرمنده‌شون بودم چون این من بودم که باعث بانی جوان مرگ شدن دخترشون بودم. ننش با گریه خودش رو روی جسم دخترش انداخت و شیون سر داد. مرثیه میخوند و از خدا میخواست طاقت و صبر بهش بده. کمی که گذشت با گریه سرش رو بالا گرفت و گفت چی به سر دخترکم اومده خانم جان؟ این دختر دست شما امانت بود. من بدون این دختر چه کنم خانم جان؟ به کی شکایت کنم؟ دخترمو از کی بخوام؟ حقیق کنان سرمو پایین انداختم. کاش میمردم و اون لحظه رو نمیدیدم. شیرین نزدیکم شد و آهسته گفت هلاک شدی مهجبی، بلند شو. دستشو رد کردم و گفتم برو یه چیزی براشون بیار. بگو گاری خبر کنن اینا رو ببرن خونشون. خودم هم باهاشون میرم. خواست مخالفت کنه که تند گفتم رو حرفم حرف نزن شیرین. کیومرث خان که برگرده حق همتون رو کف دستتون میذارم.
اینو گفتم و از جا بلند شدم و عادل رو صدا زدم. کیومرث بهم گفته بود این جوان بهش وفاداره. عادل با سرعت به سمتم اومد. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و با جدیت گفتم برو گاری بیار. از انبار براشون آرد و برنج و شکر و حبوبات بذار. از مطبخم گوشت بردار واسه‌شون بذار. میدونستم طلا خاتون بالاست و قطعا صدام رو میشنوه. نمیخواستم جلوش ضعف نشون بدم. هرچند که با تمام وجود ازش میترسیدم. فردوس بیگناه از بین رفته بود و معلوم نبود طلا خاتون با این کارش میخواسته چیو به من نشون بده. نزدیک عادل شدم و صدامو پایین آوردم و گفتم هر چیزی که لازمه براشون فراهم کن. یه مقدارم پول نقد بده به مادرش. حواست به برگزاری مراسم ختم این دختر بیچاره هم باشه. عادل دست روی چشمش گذاشت و گفت چشم خانم جان. فقط اگر طلا خاتون مانعم شدن چی؟ با غرور سرمو بالا گرفتم و گفتم کسی حق نداره مانعت بشه. من زن کیومرث خانم. هر کی مانعت شد بگو از من دستور داری. عادل چشمی گفت و به سرعت از اونجا دور شد. با غصه به سمت ننه فردوس رفتم. کنارش زانو زدم و گفتم من تا ابد شرمنده شما. به خدا قسم. به اینجای حرفم که رسیدم صدامو پایین‌تر آوردم و گفتم به جون همین طفل تو شکمم قسم من فردوس و این خواهرم دوست داشتم. نمیخواستم تار موی از سرش کم بشه. به خدا که من نمیدونم چطور همچین اتفاقی افتاده. ننه فردوس دستمو گرفت و با گریه‌ای که بند نمی اومد گفت میدونم خانم جان. اسم شما از دهن دخترم نمی افتاد. انقدر از خوبی شما میگفت که همه بچه‌هام شیفته شما شده بودن. بخت و اقبال بچه منم این بوده خانم جان. کفر نمیگم. اما این دختر نونآور خونه من بود. امیدم بود. تازه براش خواستگار اومده بود. بچه برادرم میخواستش. اینو گفت و گریه شدت گرفت. با غصه کنار رفتم. عادل گاری رو پر کرد از مواد غذایی. بعدم جسم بیجون فردوس رو روی پای خواهر و برادراش گذاشتن و به سمت خونه‌شون رفتن. منم با شیرین سوار گاری بعدی شدم و به سمت خونه فردوس رفتیم. دلم آتیش گرفته بود. کل مسیر گریه کرده بودم. نزدیکای خونه فردوس به سمت شیرین برگشتم و گفتم تو میگی فردوس خودش این بلا رو سر خودش آورده؟ شیرین آهی کشید و گفت چی بگم مهجبین؟ به خدا از وقتی جسم بیجون این بچه رو دیدم یه وحشتی افتاده به جونم که نگو و نپرس. فردوس و خود من به کیومرث خان معرفی کردم. دورا دور خانواده‌اش رو میشناختم. باورم نمیشه همچین بلایی سر خودش آورده. سری به نشونه ی افسوس تکون دادم و گفتم این بلا رو سرش آوردن. لااقل با خودت صادق باش شیرین. شیرین آهی کشید. چی بگم؟ هر چی بگم توف سر بالاست. خودش بهمون رحم کنه. خونه ی پدری فردوس یه خونه قدیمی و خشتی بود. جای جای دیوارا فرو ریخته بود و خونه وضعیت مناسبی نداشت. هر چی پول نقد و پس انداز داشتم با خودم آورده بودم. همه رو سپردم به شیرین تا به دست ننه فردوس برسونه. جسم بیجون فردوس رو بردن و غسل دادن و شستن. صدای گریه با شیون اما حتی لحظه‌ای بند نمی اومد و من با غصه گوشه‌ای نشسته بودم و گریه می کردم. شیرین اما اجازه نداد برم قبرستون. می گفت تازه عروسی خوبیت نداره. سنگینی می افته رود. منم راستش از ترس بچه‌ای توی شکمم ترجیح می دادم زیاد این ور و اون ور نرم. تا قبل از غروب فردوس رو به خاک سپردن. دخترک بی‌ریا و مهربونی که با اومدنش به زندگیم انگار جون دوباره‌ای بهم بخشیده بود. یاد حرفاش می افتادم. با وجود سن کمش همیشه عاقلانه راهنمایی می‌کرد. یاد خنده‌هاش، حرص و جوش خوردنش سر شهناز. آخ که بدجور دلم سوخته بود. با غصه از شیرین خواستم برگردیم عمارت. عادل هنوز همون حوالی بود و ما رو با گاری برگردون سمت عمارت. با خودم گفتم حتما کیومرث الان برگشته. میرم و همه چیزو بهش میگم. همه رو باید مجازات میکرد. دخترک بیچاره به گناه نکرده جونشو از دست داده بود. جونشو که نمیتونستم برگردونم. اما میتونستم انتقامش رو بگیرم و مسببین مرگش رو به سزای اعمالشون برسونم. وقتی رسیدیم عمارت، طلا خاتون تو حیاط بود و روی تخت نشسته بود و با شهناز قلیون میکشیدن. نگاه پر نفرتی بهشون انداختم و خواستم به سمت اتاقم برم که طلا خاتون صدام زد. کجا مهجبین؟ بیا اینجا. نمیخواستم برم. خواستم راهمو کج کنم که شیرین زیر لب گفت شر ننداز مهجبین. برو باهاشون حرف بزن. چیزی تا اومدن خانزاده نمونده. بهونه دستشون نده. با قدمای کوتاه به اکراه به سمت طلا خاتون رفتم. کاش میتونستم ثابت کنم که این دو نفر فردوسا از بین بردن. اما دستم به جایی بند نبود. طلا خاتون خیره شد به سر تا پام و با یه حالت بدی گفت عروس خان رو ببین تو رو خدا. عین قربتیا شده.
تمام لباست خاکی شده. در ضمن خیلی سرخود شدی مهجبین. بخوای اینجوری پیش بری نمیتونیم با هم سازش کنیم. نفس عمیقی کشیدم و از سر سوز دل گفتم من اگر لباسم خاکی شده به خاطر عزادار بودنمه. فردوس عین خواهرم بود خانم. بعد از کیومرث خان تنها کسی بود که تو این عمارت داشتم. اما شما اونو از من گرفتید. چه هدفی از این کار داشتید نمیدونم. اما شک نکنید من همه چیزو به کیومرث خان میگم و شما هم باید جوابگو باشید. طلا خاتون نیشخندی زد و خیره نگام کرد. جوری که انگار میخواست برتری خودشو به هم نشون بده. میخواست از چشماش بخونم که اون فردوسو از بین برده. برگه زردالویی تو دهنش گذاشت و همونطور که داشت آهسته میجوید گفت حواست به رفتارت باشه. یه وقت داری از پله ها پایین میای پات نلغزه. یا سر غذایی که معلوم نیست کی واسط کشیده مسموم نشی. درد و مرض لاعلاجم که فراوونه. یهو دیدی شب خوابیدی صبح بیدار نشدی. مخصوصا که این روزا کیومرث صدقه سر تو گرفتار شکایت و شکایت کشی شده. با نفرت گفتم دارید منو تهدید میکنید. کیومرث خان که برگرده باید جواب همه اینا رو بدید. بعدم شکایت از کیومرث خان چه ربطی به من داره؟ اینکه یکی ادعای مالکیت زمینشو کرده به من چه؟ طلا خاتون نگاه تندی بهم انداخت. اگر پسرمو با جادو جنبل اسیر خودت نمی‌کردی، به وقتش میتونست به امور زمینا رسیدگی کنه. اون وقت یه رعیت غربتی پاپتی ادعای مالکیت نمی‌کرد. تو زندگی هممون رو خراب کردی. بچه‌مو اسیر دادگاه کردی. فکر کردی من میذارم تو این عمارت یه قطره آب خوش از گلوی تو پایین بره؟ شهناز لبخند به لب با غرور نگاه می‌کرد و من دیگه انگار نای جواب دادن نداشتم و نمیتونستم حرف بزنم. و الحق که تهدیدای طلا خاتون به اندازه کافی منو ترسونده بود. رو گرفتم ازشون و دویدم سمت اتاقم. اما تهدیدای طلا خاتون به شدت منو ترسونده بود. وقتی به راحتی آب خوردم فردوسو از بین برده بودن، از کجا معلوم همچین بلایی سر من نمی آوردن. با یادآوری فردوس دوباره چشمه اشکم جوشید. درو از پشت چفت کردم و به انتظار کیومرث نشستم. قول داده بود قبل از تاریکی هوا بیاد و 1 ساعتی از تاریک شدن هوا گذشته بود، اما خبری ازش نشده بود. بس نشسته بودم پای پنجره و نگران به بیرون نگاه می‌کردم و حتی جرئت نداشتم برای مسترا رفتن از اتاقم بیرون برم. می‌ترسیدم تو پله‌ها کسی هولم بده و آسیبی به خودم و بچم برسه. دستم زیر چونم بود و به سختی مقاومت می‌کردم تا خوابم نبره. ساعت از 10 شب گذشته بود، اما هیچ خبری از کیومرث نبود. نگرانی عمونمو بریده بود و از شدت گریه دیگه نداشتم. سرمو تکیه دادم به دیوار و چشم بستم تا کمی از سوزش چشمم کم بشه. تو خواب و بیداری بودم، اما که با شنیدن صدای جیغ زنی سراسیمه از جا پریدم. زنی جیغ میزد و فریاد میزد. حس کردم قلبم داره از حرکت میسته. وحشت زده بیرون رو نگاه کردم. ماشین کیومرث وسط حیاط بود و نور ماشین بخشی از حیاط رو روشن کرده بود. درست جلوی ماشین اما جسم پیچیده شده تو ملحفه افتاده بود و صدای جیغ طلا خاتون کل عمارت رو برداشته بود. کنار طلا خاتون شهناز نشسته بود و بلند بلند گریه میکرد و کنارشون خان با شونه‌های افتاده خیره شده بود به اون جسم بیجون. برای لحظه‌ای حس کردم جون از تنم رفت. زانوم خم شد و روی زمین فرود اومدم و همون لحظه کسی محکم به در میکوبید. با خودم گفتم اینا همش خوابه. من لب پنجره نشسته بودم به انتظار اومدن کیومرث. چشمم گرم شد و خوابم برد و حالا دارم کابوس میبینم که صدای ترسیده شیرین به گوشم رسید. مهجبین، باز کن. این در لعنتی رو باز کن. با قدمای سست به سمت در رفتم. چفت در رو باز کردم و خیره شدم به شیرینی که کل صورتش رو اشک پوشونده بود. یقمو گرفت و وحشت زده گفت باید بری. مهجبین، میشنوی صدامو؟ باید از اینجا بری. سمسمه کردم. چی شده؟ طلا خاتون چرا جیغ میزنه؟ اون جسم افتاده جلوی ماشین. دارم خواب میبینم شیرین، مگه نه؟ شیرین یقمو گرفت و منو از اتاق کشون بیرون و با جدیت گفت باید بری مهجبین. دست طلا خاتون بهت برسه زندت نمیذاره. تو رو هم از بین میبرن عین فردوس. برو مهجبین جان، برو، فرار کن. شیرین حرف میزد و صدای جیغ و گریه حتی لحظه‌ای قطع نمیشد. شیرین منو کشون به پشت عمارت برد. اونقدر شوکه بودم که انگار اختیار قدم هام با خودم نبود. حس می‌کردم واقعا دارم کابوس می‌بینم. چنگی به دست شیرین زدم و نالیدم. خوابم شیرین، کجا میبری منو؟ کیومرث قرار بود قبل از تاریکی برگرده. صدای قدمایی به گوشم رسید. عادل سراسیمه به همون نزدیک شد. یک کیف دستی دستش بود.
کیفو به سمت شیرین گرفت و هراسون گفت همش تو اینه. همه رو جمع کردم. هرچی پول نقد و سکه بود. شیرین سری تکون داد. ببرش عادل. دورش کن از اینجا. انقدر دور که هرگز نتونه برگرده. انگار تازه به خودم اومدم و فهمیدم خواب نیستم. کابوس نمیبینم. بازوی شیرین رو گرفتم و نالیدم. چی به سرم اومده؟ بگو شیرین. شیرین با گریه دست از دستم کشید و گفت برو مهجبی. تو رو به هر کی میپرستی از اینجا برو. دست طلا خاتون یا خان بهت برسه شک نکن زندت نمیذارن. عادل گوشه 4 قدم رو گرفت و گفت باید بریم خانم. تو راه واسطون میگم. کسی اسممو فریاد زد. زندت نمیذارم زنی که ای غربتی. وسط همین حیات چالت میکنه. انگار صدای خام بود. هیچ نمیفهمیدم دور و اطرافم چه خبره. یعنی نمیخواستم باور کنم که اون جسم بیجون افتاده روی زمین پدر بچه‌ی توی شکممه. شیرین فشاری به بازوم آورد. برو مهجبی. جون تو بردار و فرار کن. از نردبونی که راه به باغ پشتی میبرد با قدمای لرزون پایین رفتم. تو سرم اما هزار جور صدا بود و فکرم اصلا کار نمیکرد. پام که به زمین رسید عادل سری نردبونو برداشت و گذاشت زمین. باید زودتر بریم خانم تا پیدامون نکردن. با گریه گفتم چرا به هم نمیگید چی شده؟ ماشین کیومرث تو حیاط بود. خودش کجا بود؟ عادل سری به نشونه افسوس تکون داد و با بغض گفت با من بیاید خانم. به خدا تو رو همه چی و واسهتون میگم. اگه پیدامون کنن نمیتونم ازتون مراقبت کنم. اون وقت شرمنده خانزاده میشم. لب گزیدم و با غصه نگاش کردم. کیومرث گفته بود تحت هر شرایطی که باشم میتونم به عادل اعتماد کنم. برای همین بهش بار دنبالش را افتادم در حالی که با تمام وجود میخواستم چیزی که تو سرم میگذره اشتباه باشه. از در پشتی باغ بیرون زدیم و عادل اشاره‌ای به در یکی از خونه ها کرد و گفت همینجا بمونید خانم. این خونه خالی از سکن است. من میرم ماشین بیارم. تو رو خدا جایی نرید زود برمیگردم. باشه‌ای گفتم و کنج دیوار روی زمین نشستم. رعد و برقی زد و بارون شروع به باریدن کرد. دست دراز کردم و قطره‌های بارون رو تو مشتم گرفتم و با التماس گفتم خدایا به هم رحم کن. به جوونی کیومرث. به این طفل تو شکمم. گریم گرفت. نمیخواستم حتی به چیزی که از ته ذهنم میگذشت فکر کنم. همش به خودم امید میدادم و سعی میکردم فکرای منفی رو از سرم دور کنم. چند دقیقه گذشته بود و سر تا پا خیس آب شده بودم که ماشینی وارد کوچه شد و درست جلوی پام نگه داشت. عادل در ماشین رو باز کرد و هل زده گفت تو عمارت قیامت خانم. همه دنبال شما میگردن. سوار شید باید زودتر از اینجا بریم. با تردید آخرین نگاه به دیوارهای بلند عمارت اربابی انداختم و سوار ماشین شدم. اما عین بید میلرزیدم. عادل سریع پتویی از عقب برداشت و روی پام انداخت و سرعتش رو بیشتر کرد. کمی که از عمارت دور شدیم با صدای ضعیفی گفتم چی به سرم اومده؟ چرا باید از اونجا فرار میکردم؟ عادل آهی کشید. متاسفم خانم. کاش دال میشدم و این خبر رو بهتون نمیدادم. کیومرث خان امروز دادگاه داشتن. ماجرا سر حرفش رو قطع کردم و با التماس گفتم میدونم ماجرا سر چی بوده. به من بگو اونی که وسط حیاط افتاده بود. بگو که کیومرث خان نبود. سکوت عادل طولانی شد و نگاهش رو ازم گرفت. نفسم به شماره افتاد. چنگی به گلوم زدم و گفتم حرف بزن. به خدا اگه حرف نزنی خودم رو پرت میکنم پایین. بگو چی به سرم اومده. عادل مغموم ادامه داد من والا درست خبر ندارم خانم جان. با مراد دم در ایستاده بودیم که ماشین کیومرث خان رو از دور دیدم. همون لحظه شیرین خانم اومده بود ازم سراغ بگیره ببینه کیومرث خان برگشته یا نه. ماشین نرسیده به عمارت ایستاد و مجتبی یکی از گماشته های خان که کیومرث خان رو امروز برای دادگاه همراهی کرده بود از ماشین پیاده شد. 2 دستی کوبید فرق سرش و فریاد زد و گفت بدبخت شدیم. خانزاده رو از بین بردن. عادل که اینو گفت دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. جیغی کشیدم و چنگی به موهام زدم. فریاد زدم و از خدا گله کردم. کیومرث. آه که قلبم داشت مچاله میشد. مشت به پام کوبیدم و بیقرار گفتم منو برگردون عمارت. من باید ببینمش. تو رو به خدا قسمت میدم. منو برگردون. عادل اما آشکارا گریه میکرد و تو همون حال سرعتش رو کم کرد و گفت به خدا زندتون نمیذارن خانم. شیرین خانم تا فهمید همچین بلایی سر خانزاده اومده نگران شما شد. ازم خواست تا همه حواسشون پرته برم و از اتاق خانزاده هرچی پول و طلا و سکه هست بذارم توی ساک و شما رو فراری بدم. گفت طلا خاتون دستش به این دختر برسه زندش نمیذاره. کیومرث خان شما رو به من سپرده بود خانم جان.
شما امانت خانزاده اید. حالم دست خودم نبود. دنیا واسم به آخر رسیده بود. اصلا زندگی بدون کیومرث رو میخواستم چیکار؟ جیغ کشیدم و خودم رو زدم. کاش دنیا تو همون نقطه و همون لحظه به پایان میرسید. کاش میتونستم زمانو به یه روز قبل برگردونم. اون وقت نمیذاشتم کیومرث و فردوس از کنارم تکون بخورن. اونقدر حالم بد بود که عادل به اجبار ماشین و گوشه‌ای نگه داشت. تو دل سیاهی شب از ماشین پیاده شدم. تو بیابونی بودیم که تا چشم کار میکرد سیاهی بود و بس. نفسم سنگین بود. حس میکردم آخر دنیا. دقیقاً نقطه پایان. فریاد زدم و خدا رو صدا زدم. ازش گله کردم بابت این بخت سیاه و شومی که نصیبم کرده بود. و چنگی به شکمم زدم و روی زمین نشستم. و خاک به سرم ریختم. چی کار باید میکردم؟ به کی باید پناه میبردم؟ اونم با یه بچه تو شکمم. بدون هیچ پشتوانه‌ای. عادل نزدیکم شد و با احتیاط گفت شرمنده خانم جان، اما باید بریم. زیاد از ده فاصله نداریم، ممکنه پیدامون کنن. با گریه گفتم چطور این اتفاق افتاده؟ عادل به حالت التماس گفت از دور نور ماشین میبینم خانم جان. سوار شید. تو راه واسطون میگم. از ترس جون بچه‌ام به سختی سوار ماشین شدم و آخی مدام یاد محبت‌های کیومرث میافتادم. یاد ذوقی که به خاطر پدر شدنش داشت. کاش میذاشتم اون شب به همه خبر پدر شدنش رو بده. آخه من بدبخت از کجا میدونستم که اون شب آخرین شب خوشبختیمه. عادل با صدای محزونی گفت احتمالاً با همون مردی که سر زمین دعوا داشتم به مشکل خوردن. من جسم بیجون خانزاده رو نذاشتم حرفشو تموم کنه و جیغ زدم و گفتم نگو جسم بیجون. کیومرث خان جون من بود. زندگی من بود. اینقدر بیقراری کردم و خودم و زدم و به زمین و زمان اعتراض کردم که جون از تنم رفت و بیهوش شدم. چشم که باز کردم و به خودم اومدم توی اتاق با دیوارای خشتی بودم. زیر دلم درد میکرد و سرم نبض میزد. به سختی نیمخیز شدم و نگاهی به اطراف انداختم. اصلا یادم نمیومد کی وارد این اتاق شدم. با یادآوری اتفاقاتی که افتاده بود با صدای بلندی زدم زیر گریه. کاش میمردم و خلاص میشدم از درد و رنج. با صدای گریه من کسی در رو باز کرد. سر چرخوندم. عادل بود. سراسیمه و نگران به همراه زن قد کوتاهی که پشت سرش وارد اتاق شده بود. عادل با چشم و ابرو اشاره‌ای بهم کرد و گفت خوبی مهجبین جان؟ بهتری؟ درد نداری؟ کمی نزدیک شد و نیمخیز شد سمتم و زمزمه کرد ما زن و شوهریم. گیج و منگ نگاش کردم و گفتم اینجا کجاست؟ من کی اومدم اینجا که خودم خبر ندارم؟ زن با موهای سفید و خالی سبز رنگ درست روی چونش کنارم نشست و گفت خوبی دختر جان؟ خدا صبرت بده ننه. غم برادر سخته. شوهرت واسم گفت از غصه مرگ برادرت به این حال و روز افتادی. هاج و واج به عادل نگاه کردم. شرمنده سرشو پایین ننداخت. زن مجبورم کرد دراز بکشم و خودش دستی روی شکمم گذاشت و گفت اون ریزی داشتی دخترم. باید استراحت کنی. وگرنه طفل تو شکمت میفته. اینو به شوهرت هم گفتم. با چشمای خیس از اشک نگاهی به عادل انداختم. با غصه نگام کرد و زمزمه کرد درست میشه. همه چیز درست میشه. نگران گفتم بلایی سر بچم اومده. عادل سری عقب رفت تا زن معاینم کنه. زن با دقت معاینم کرد و گفت خدا رو شکر بهتر از دیشبی. اما بخوای اینجوری پیش بری این بچه نمیمونه. باید به خودت مسلط باشی. خدا برادرت رو رحمت کنه. یه روز اینجا بمون تا خیالم راحت بشه اتفاقی واسط نیفتاده. بعد هر جا خواستید برید. حالا من برم یکم برات جوشونده بیارم. شانس باهات یار بوده که شوهرت شبونه در خونه منو زده. من یه عمر قابله این ده هستم. نگران نباش. نمیذارم بچه طوریش بشه. اینو گفت و از جا بلند شد. با رفتنش از اتاق رو کردم به عادل و به تندی گفتم واسه چی همچین دروغی بهش گفتید؟ عادل سری جلو اومد و با شرمندگی گفت روم سیاه خانم جان. چی میگفتم بهشون؟ میگفتم این زن عروس خانه ده بالاست که از قضا یه طایفه دنبالشن و منم بعد از فوت شوهرش فراریش دادم. اون وقت به نظر شما منو تو خونشون راه میدادن. حالتون بد بود خانم. تب داشتید. عین بید میلرزیدید و هزیون میگفتید منو حلال کنید. منم عین برادر شما. به خدا قسم چشم بدی نداشتم بهتون. فقط میخواستم مراقبتون باشم. خانزاده گردن من خیلی حق داره خانم. من اگر تا ابد به شما خدمت کنم بازم نمیتونم حقشون رو ادا کنم. با غصه نگاهی به پنجره کنار انداختم و گفتم حالا چی میشه؟ باید چی کار کنی؟ چرا منو فراری دادید اصلا؟ من اگر میموندم و طلاقاتون میفهمید آبستنم
محال بود بلایی سرم بیاره. عادل نگاهش رو ازم دزدید و گفت نمیتونم برگردم خانم، چون حتما همه فهمیدن من شما رو فراری دادم. من اگر بخوامم نمیتونم برگردم. به شیرینم گفتم به خانوادم بگه حالم خوبه و چرا از اونجا رفتم. گفتم بگه هر زمان بتونم به طریقی باهاشون ارتباط میگیرم. قلبم داشت از سینم بیرون میزد. پشتم رو به عادل کردم و پتو رو سرم کشیدم و تو دلم گفتم ای کاش مرگ دردی بود که درمون داشت. میلی به صبونه‌ای که زن واسم آورده بود نداشتم. هر چقدرم اون زن که اسمش معصومه خانم بود نشست و نصیحتم کرد و ازم خواست به فکر طفل توی شکمم باشم، به گوشم نرفت که نرفت. آخر سرم واسه این که دست از سرم برداره با چونه‌ای لرزون لقمه نون و کره خوردم. نون و کره‌ای که مزه زهر میداد واسم. عذاب وجدان داشت خفم میکرد. چطور میتونستم نفس بکشم وقتی کیومرث زنده نبود؟ حالم دست خودم نبود. بعد از چند دقیقه دیگه نتونستم جلوی گریه‌مو بگیرم. رو گرفتم از معصومه خانم و بی صدا زدم زیر گریه. معصومه خانمم دید حریف من نمیشه، سینی رو برداشت و بیرون رفت. تا موقع نهار حتی ثانیه‌ای اشکم بند نیومد. لحظه به لحظه یه روزایی که با کیومرث گذرونده بودم رو 1000 بار مرور کرده بودم. غصه می‌خوردم که چرا عمر زندگیمون اینقدر کوتاه بود. تو همون گیر و دار و فکر و خیال برای لحظه‌ای به سرم خورد که نکنه محمود این بلا رو سر کیومرث آورده. وگرنه از رعیتی که عمری نونخوره خام بودن همچین کاری بعید بود. تازه کیومرث محبوب مردم ده بود. بارها شنیده بودم ازش که از وقتی امور رو از دست پدرش گرفته رعیت راحت‌تر زندگی میکنه. میگفت سعی میکنم انصاف رو رعایت کنم و حقوقشون رو تمام و کمال بهشون بدم. آهی کشیدم و با خودم فکر کردم اگر محمود باعث بانی مرگ کیومرث شده باشه اون وقت طلا خاتون حق داشت منو زنده زنده از بین ببره. بوی گوشت کباب شده‌ای که از بیرون می اومد داشت حالم رو به هم میزد. معصومه خانم سینی گوشت کباب رو آورد تو اتاق و گفت شوهرت رفته گوشت آورده خونه، گفته واسط کباب کنه. پاشو دختر جان، پاشو یکم بخور، قوت داشته باشی، فردا برگردی سر خونه زندگیت. تو دلم گفتم کدوم خونه زندگی؟ من خونه خراب شدم، بیچاره شدم. از شدت ضعف مجبور شدم چند لقمه‌ای بخورم و بعد خستگی رو بهونه کردم و خوابیدم. اما خواب چشمم حروم شده بود. چشم که می‌بستم تصویر صورت کیومرث جلوی چشمم نقش می‌بست و حسرت می‌خوردم بابت اون مدتی که تو زیر زمین حبس بودم و نتونسته بودم کنارش باشم. اون شب موقع خواب که شد معصومه خانم تشک به بغل در اتاقو باز کرد و بی حرف تشکو انداخت کنار من. با خودم گفتم حتما خودش می‌خواد پیشم بخوابه. اما بعد از انداختنش کمر صاف کرد و گفت شوهرت رفته تو ماشین بخوابه. بهش گفتم جاشو میندازم اینجا. درست نیست زن و شوهر شب سوا از هم بخوابن. حس میکنم یه دلخوری بینتون هست. همین امشب تمومش کن دختر جان. مرد تحمل و طاقت ما رو ندارن. یکم که بهشون سخت بگذره تنبونشون 2 میشه. سری گفتم نه معصومه خانم، نمیخوام امشب اینجا باشه. میشه خودتون امشب پیشم بخوابید؟ اخ میکرد و گفت نه که نمیشه دختر جان، شوهرته. امشب میاد خودمم بهش میگم هرچی دلخوری بینتون هست و رفع و رجوع کنه. اینو گفت و بی توجه به اعتراض من از اتاق بیرون رفت. با رفتنش جیغ خفه‌ای کشیدم و فوشی نثار عادل کردم که با دروغش منو به درد سر انداخته بود. کمی بعد در اتاق زده شد و با اجازه من عادل با سری پایین وارد اتاق شد. با خشم گفتم حالا میخوای چی کار کنید؟ واسه چی همچین دروغی سرهم کردید؟ میتونستید بگید برادرمید و شوهرم فوت شده. اما شما بدترین راهو انتخاب کردید. عادل که معلوم بود حسابی شرمنده است گفت ببخشید خانم جان. اون لحظه فقط همین فکر به ذهنم رسید. الانم نگران نباشید. طوری نشده. میشینم اینجا تا خواب معصومه خانم سنگین بشه، بعد یواشکی میرم تو ماشین میخوابم. صبح علل طلوعم قبل از اومدنش دوباره برمیگردم اینجا. البته با اجازه شما. با حرص پتو رو روی سرم انداختم و برای 1000مین بار زدم زیر گریه. نیم ساعت بعد صدای باز و بسته شدن در به گوشم رسید و عادل برای خواب سمت ماشین رفت. آهی از ته دل کشیدم و رفتم کنار پنجره و پرده رو کنار زدم و خیره شدم به سیاهی و ظلمات شب. انگار 1 سال از زمانی که عمارت رو ترک کرده بودم میگذشت. اما نمیدونم چرا یه حسی بهم میگفت کیومرث زنده است و همه اینا نقشه طلا خاتونه. اما نمیتونستم روی جون بچم خطر کنم و برگردم. اگه 1%، فقط 1% کیومرث واقعا فوت کرده بود، ممکن بود بلایی سر بچم بیارن. تا صبح پلک روی هم نذاشتم. اونقدر گریه کرده بودم که چشمم به شدت میسوخت و عجیب بود که تاری چشم چپم
بعد از اون همه گریه انگار کم کم داشت برطرف میشد. صبح با صدای تقی که به در خورد به سمت در برگشتم. معصومه خانم با اخمایی در هم وارد اتاق شد. یه لیوان دمنوش دستش بود. چشمای سرخ شده از گرگمو که دید، سری به نشونه افسوس تکون داد و با غیظ گفت: والا خدا رو خوش نمیاد اینجوری میکنی با خودت. اون طفل معصومه تو شکمت چه گناهی کرده آخه؟ فکر کردی خیلی کار درستی کردی این مرد بی‌نوا رو از اتاق بیرون کردی؟ بیچاره رو صندلی خشک ماشین خوابش برده. والا از شما زنای این دور زمونه باید حذر کرد. زمان ما مگه جرأت داشتیم به شوهرامون بگیم تو؟ بلند شو اینو بخور، شوهرت گفته بعد از صبحونه راهی میشی دیار خودتون. ازش تشکر کردم و دمنوشو یه نفس سر کشیدم. با کمک معصومه خانم از جا بلند شدم و چرخی تو اتاق زدم. درد زیر دلم از بین رفته بود و لکه بینی کمی که داشتم کامل برطرف شده بود. بعد از خوردن صبحونه و شنیدن کلی نصیحت از طرف معصومه خانم سوار ماشین شدیم. نمیدونستم مقصدمون کجاست و همه چیزو به مردی سپرده بودم که کیومرث تاکید کرده بود میتونم بهش اعتماد کنم. از که بیرون رفتیم گفتم: زن خوبی بود. هر کسی راضی نمیشد یه روز تموم بهمون پناه بده. اونم با آدمای غریبه. عادل نیشخندی زد. البته که هر کسی راضی نمیشد. این زنم بابت لطفی که بهمون کرده بود پول گرفته بود. پول کمی هم نگرفته. با غصه سرمو به شیشه چسبوندم و گفتم: کجا میریم؟ نمیریم دهی سر و گوشی آب بدیم؟ عادل با تردید گفت: نمیدونم خانم. نمیدونم تو همچین شرایطی این کار درسته یا نه. اجازه بدید یه مدت بگذره. تو این مدت میریم شیراز. جایی مخفی میشیم تا آبا از آسیا بیفته. بعد خودم برمیگردم و تا توی ماجرا رو در میارم. تا رسیدن به شیراز چند ساعتی راه بود. برای اینکه مجبور به هم صحبتی با عادل نشم، چشم بستم و تظاهر به خواب کردم. اما چند دقیقه بعد به خاطر تکونای ماشین و بیخوابی شب گذشته خوابم برد. موقع نهار بود که رسیدیم شیراز. میلی به غذا نداشتم، اما به خاطر بچه‌ای توی شکمم مجبور شدم غذایی بخورم. بعدم عادل ازم خواست تو ماشین بشینم تا تو چند محله‌ای که میدونست محله‌های خوبی هستن دنبال یه خونه یا یه اتاق بگرده. دمدمای غروب بود که بالاخره عادل تونست یه اتاق توی خونه بزرگ پیدا کنه. یه اتاق تقریباً 12 متری جمع و جور و مرتب تو خونه 6 اتاقی که جز من 4 تا خانواده دیگه اونجا زندگی می‌کردن. وسط حیاط اون خونه که درخت بزرگ بود و اتاقا دور تا دور درخت بودن و سایه درخت کل حیاط رو گرفته بود. زنی که صاحب خونه بود یه زن تقریباً جوان به اسم منیژه خانم بود که خونه رو از پدرش به ارث برده بود و هر اتاقی رو به خانواده اجاره داده بود. شوهرش 2 سالی بود که فوت شده بود و خودش بعد از شوهرش با وجود جوان بودنش و داشتن چندین خواستگار خوب تصمیم به ازدواج نداشت. علت انتخاب اون خونه هم صاحب خونش بود که زنی جوان بود. یکی از اتاقا برای زنی بود که شوهرش سر شب آورده بود و اغلب تو خونه تنها بود. اتاق دیگه زن 40 و اندی ساله‌ای بود که با 2 تا دخترش زندگی می‌کرد و شوهرش رو توی حادثه از دست داده بود. اتاق بعدی متعلق به یه زن و شوهر تقریباً مسن بود که در ظاهر بچه‌ای نداشتن. با این حساب جز آقا رسول که مرد مسن رو جا افتاده و همینطور با خدایی به نظر می‌رسید، هیچ مردی تو اون خونه زندگی نمی‌کرد و از این لحاظ برای من امن بود. عادل خودش رو شوهر من معرفی کرده بود و گفته بود من زن دومش هستم و مدتی به خاطر بچه دار نشدن منو عقد موقت کرده و برای اینکه خانواده اصلی شک نکنن جایی دور از اونا برای من خونه گرفته. من اما بیزار بودم از دروغایی که به هم میبافت، اما مجبور بودم بهش اعتماد کنم چون جز اون کسی رو نداشتم. بعد از پرداخت اجاره من تو اتاق موندم و عادل رفت بازار تا وسایل اندکی بخره. نمیدونستم خودش میخواد چیکار کنه و کجا بره و راستش رو بخوام بگم زیادم واسم مهم نبود. فقط میخواستم تنها بشم و فکرمو جمع کنم ببینم چه خاکی باید به سرم بریزم. در عرض کمتر از یه روز عادل وسایل اولیه رو خرید. 2 دسته هافتوشک و چند تا بالش و چند تیکه ظرف و ظروف. اگه به خودم بود دلم میخواست کل روز گوشه‌ای بشینم و گریه کنم، اما به خاطر بچه‌ای توی شکمم مجبور بودم به زندگی ادامه بدم. عادل که میدید من جز گریه کردن کار دیگه انجام نمیدم و گوشم به حرفاش فداکار نیست، وقتی منیژه خانم برای سر زدن و آوردن شام اومده بود ازش خواست کمی بشینه و بعد گفت: منیژه خانم، معجبی نابستنه. نگاه تندی بهش انداختم. کاش میتونستم برم جایی که از دست این مردک پررو و فضول در امان باشم. منیژه خانم با تعجب نگاهی بهم انداخت و گفت: مبارک باشه، اما برای چی اینقدر گریه میکنی؟ از وقتی اومدی هر بار دیدمت صورتت خیس اشک بوده. عادل سری تکون داد.
از این شاکیه که چرا من عقد دائمش نمی‌کنم. میگه زن اول تو طلاق بده، منو عقد کن و ببر خونت. اما من میگم نمیتونم. از روز اولم بهش همینو گفته بودم. آخ که کاش میتونستم این مردک دروغگو رو یه کتک مفصل بزنم. عادل نیم نگاهی بهم انداخت و ادامه داد. من مجبورم برگردم پیش زن اولم، چون ممکنه بهم شک کنه. خواستم مهجبینو به شما بسپرم. و دست کرد از توی جیبش مقداری پول در آورد و گذاشت جلوی منیژه خانم و گفت شما عین خواهر من، عین خواهر مهجبین. میخوام ازتون خواهش کنم هواشو داشته باشید. مهجبین تنهاست، هیچ کسی رو نداره. منم بیشتر از این نمیتونم بهش سر بزنم. میشه خواهش کنم شما لطف کنید براش غذا بیارید؟ اصلا غذا رو همینجا کنار هم بخورید. یه کاری کنید یکم بیا تو جمع زنا. منیژه خانم ابروی بالا انداخت و دسته پولو برداشت و گفت یعنی چند وقت بهش سر میزنی؟ عادل کمی فکر کرد. هفته یه بار میام، اما شبا رو نمیتونم بمونم. منیژه خانم سری به نشونه ی افسوس تکون داد و با لحن تندی گفت شما که نمیتونستی حتی یه شب پیش این دختر بیچاره باشی و قرار بود اینجور تک و تنها رهاش کنی، بی خود کردی همچین کاری کردی. یا هوس بچه نمی کردی، یا حالا که خربزه خوردی مرد باش و پای لرزش بشین. این زن 4 روز دیگه که شکمش بالا اومد، یکی باید مراقبش باشه. شبی نصف شبی دردش گرفت، شوهرش باید کنارش باشه. با صدای گرفته‌ای گفتم اگه بره منم راحت‌ترم منیژه خانم. بی خود بهش اصرار نکنید. منیژه خانم پولو برداشت و گفت الحق که لیاقت این زن رو نداری. حیف دلم واسش سوخته، وگرنه محال بود به نامردی این تو خونه اجاره بدم. در ضمن قباله عقد موقتتون رو هم در اولین فرصت برام بیار. یالا برو، چشمم بهت نیفته. بعد مدت‌ها لبخند محوی رو لبم نشست. منیژه خانم کم مونده بود جارو برداره و بیفته دنبال عادل و از خونه بندازتش بیرون. با یادآوری بلایی که سرم اومده بود اما سری لبخندم و خوردم. با رفتن عادل منیژه خانم غرغر کنان گفت مردک بی مسئولیت، واسه چی خام شدی و زن همچین مردی شدی؟ ماشاءالله از ور رو کم نداری. اگه شهرنشین بودی حتما زن شاه می شدی. نیشخندی زدم و گفتم بخت و اقبال منم این بوده. با رفتن عادل انگار کمی حالم بهتر شد و از اون روز زندگی جدید من تو خونه‌ای که فرسنگ‌ها با دیار خودم فاصله داشت شروع شد. منیژه خانم عین یه خواهر هوامو داشت. هر وعده غذاییشو می آورد تو اتاق منو مجبورم می‌کرد به خاطر بچه‌ای توی شکمم همراهش بشم. اونقدر از خاطرات گذشته و اتفاقاتی که از سر گذرونده بود واسم حرف میزد که نمیفهمیدم که ظرف غذام خالی میشد. روحیم خیلی تغییر کرده بود و هرچند تو تنهایی خودم حسابی گریه میکردم و قصه میخوردم. اما تا وقتی منیژه خانم بود انگار قصه هام برای چند ساعتی یادم میرفت. انگار یادم میرفت بچه‌ای بدون پدری رو تو شکم دارم و هنوز نمیدونستم چی به سر پدر بچم اومده. آخر هفته که شو سر و کله عادل پیدا شد. منیژه خانم داشت تو اتاق گلدوزی یادم میداد. وقتی عادل تقی به در زد و وارد شد با دیدنش منیژه خانم رو ترش کرد. چه عجب، از این ور آقا؟ زن آبستن و ول کردی به امون خدا و رفتی؟ خجالت نمیکشی؟ به خدا که حیف این زن واسه مرد این تو. کلی سر عادل غر زد و بعد بساط گلدوزیشو جمع کرد و از اتاق بیرون رفت. با رفتنش بیقرار گفتم چی شد؟ رفتی ده؟ مشخص شد چی شده؟ عادل سری تکون داد. نرفتم خانم، هنوز زوده. پریدم وسط حرفش و صدامو بالا بردم. واسه چی نرفتی؟ چرا انقدر دست میکنی؟ اگه جرأتشو نداری بگو خودم برم. اصلا من واسه چی معطل تو موندم؟ نمیدونم. شاید اصلا تو هم دستت با طلا تو یه کاسه باشه. هان؟ و از جا بلند شدم. سری کیفمو برداشتم و تون دو دسته باسی که داشتم و ریختم داخلش. که عادل سری جلو میستاد و گفت چی کار میکنید خانم؟ کجا میخواید برید؟ خطر داره. به خدا یه بلایی سرتون میارن. کیفو کوبیدم تخت سینه‌ش و فریاد زدم به تو چه؟ چی کارمی اصلا؟ من میخوام برم دنبال پدر بچم. به تو هم هیچ ارتباطی نداره چه بلایی سر من میاد. و خواستم از کنارش رد بشم که سری مانعم شد. وایسید خانم، خواهش میکنم اجازه بدید سر فرصت. تند گفتم چه فرصتی؟ میخوای من انقدر از اونجا دور بمونم که طلا خاتون شهناز و بنشونه جام که خانزاده اعتمادی رو که به زور تونستم دوباره جمع کنم و از دست بده؟ تازه اگه تا الانم از دست نداده باشه. عادل کلافه چنگی به موهاش زد. خانزاده فوت شده خانم. این تصور شماست که خیال میکنید همه دارم بهتون دروغ میگن. زدم زیر گریه و نالیدم دروغه. خانزاده زنده است. اینا هم همش نقشه است تا منو ازش دور کنید. عادل روی زمین نشست و
دستاشو دو طرف سرش گذاشت. با گریه عقب رفتم و گفتم ازت خواهش میکنم برادری کن در حقم. برو ده. یا هر جور دیگه‌ای که میدونی از یه نفر سراغ کیومرث خان رو بگیر. از یه نفر به جز اهالی اون امارت. یکی که حرفش حرف باشه. تو رو خدا زندگیمو نجات بده. فکر کن خواهرتم. خودت میدونی کیومرث خان بهت اعتماد داشته که منو سپرده دستت. پس واسم برادری کن. که به خدا اگه اعتماد اون نبود من محال بود قدمی باهات جلو برم. اگرم از جونت میترسی بذار من برم. به خدا که به دلم افتاده کیومرث خان زنده است. عادل سری تکون داد و با صدای ضعیفی گفت چشم خانم، میرم. هرچی شما بگید. اصلا جون من چه ارزشی داره؟ من همین فردا میرم. مطمئن که شدم برمیگردم. از جا که بلند شد بین گریه لبخندی به لبم نشست. الهی هرچی از خدا میخوای بهت بده. تو رو خدا زودتر برو و برگرد. من آروم قرار ندارم. زندگیم رو هواست. دارم دق میکنم از این همه قصه. عادل که قول داد بره انگار دلم آروم گرفت. همش با خودم میگفتم میره و با کیومرث برمیگرده. میره و به کیومرث میگه چی به سر من اومده. اون وقت کیومرث هر جا باشه خیلی زود خودشو به هم میرسونه. با رفتن عادل اما عجیبی قرار شدم. همش چشمم به ساعت بود و دعا میکردم زمان زودتر بگذره و خبری از کیومرث به هم برسه. کل روز سر سجاده نماز میخوندم و دعا میکردم و ذکر میگفتم بلکه خدا رحمی به دل من و بی کسی بچم بندازه. منیژه خانم حال بدمو گذاشته بود به پای بحث و دوام با عادل و مدام سعی میکرد دل به دلم بده تا کمتر قصه بخورم. میگفت تو آبستنی، اینقدر بیقراری واسه بچه بده. خودم میدونستم، اما اون حال و روزم دست خودم نبود. یادم اون روز تو حیاط کنار منیژه خانم نشسته بودم و خیره بودم به دستاش که ماهرانه سبزی‌ها رو خورد میکرد و توی تشت بزرگ کنارش میریخت. دلم داشت اما از سینم بیرون میومد. 10 بار تا جلوی در رفته بودم و برگشته بودم. آمنه خانم همون زنی که هوو داشت مدام دلداری میداد و میگفت نکن اینجوری با خود دختر. به خدا که هرچی درد و مرزه از همین قصه خوردن است. باز تو زن دومی و پس زده شدی. من بدبخت چی بگم که زن اولم و شوهرم هفته به هفته بهم سر نمیزنه. زنی که انگار جادوش کرده. به خدا دل منم آتیشه. اما نمیشه کل روز بشینم به قصه خوردن. تو بار شیشه داری. باید هوای خودتو طفل تو شکمت رو داشته باشی. این بچه که به دنیا بیاد شوهر دیگه نمیتونه ازت دل بکنه. از تو هم بتونه دل بکنه، از این بچه نمیتونه. پس خوف نکن. یکم صبوری کن، همه چیز حل میشه. آمنه خانم داشت حرف میزد که ضربه‌ای به در حیاط خورد. بیقرار از جا بلند شدم و به سمت در دویدم. صدای آمنه خانم اما به گوشم رسید که غرغر کنان گفت یاسین تو گوش خر میخوندم انگار. آخرش هم یه کاری میکنه بچهش بیفته. حالا ببین. حرفاشو خطاب منیژه خانم میزد. در حیاطو که باز کردم یهو چش تو چش شدم با دوستای عزیز و مهربونم. یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.